دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. با اینکه زمستون هنوز نیومده بود، اون سال عجیب و غریب هوا سرد بود. اونقدر سرد که انگشتامو نمیتونستم احساس کنم. پدرم نجار بود و 7 سرایله داشت. منم که بزرگترین دخترش بودم، تو زمین کشاورزی کار میکردم تا کمک خرجش باشم. همین بود که وقتی دخترای همسن و سال من دنبال دلبری کردن و روغن به مو مالیدن و عشق اومدن بودن، من دنبال کشت و کار و بیل و چماق و بس رو دونه میگشتم. اونا بهترین پسرای دهات رو به چنگ می آوردن و من بهترین بسرا رو. زمین تا آسمون، از دنیای من تا دنیای اونا فاصله بود. هیچ وقت فکر نکرده بودم که منم دلم میخواد مثل اونا بشینم، منجق و ملیله و خیاطی یاد بگیرم یا نه. فقط این تو سرم میچرخید که چطور پول جمع کنم تا بتونیم روزامون رو سر کنیم. مادری هم نداشتم که یادم بده و از دار دنیا یه نامادری بی‌عرضه و 7 خواهر و برادر به هم رسیده بود. میگم بی‌عرضه چون تنها هنری که داشت بچه پس انداختن بود و حتی یه آشپزی ساده هم بلد نبود، چه برسه به این که بخواد کمک خرج پدر باشه و باری از رو دوشمون برداره. من تنها بچه پدرم از زن اولش بودم. حاصل عشق پرسوز و گدازش به دختر خاله‌ای که بعد از زاییدن من مریض شد و 1 سال بعد پر کشید و رفت. گاهی به خودم میگفتم کاش بود و از خانومی و خونه داریش بهم یاد میداد، چون همه اهل محل ازش تعریف میکردن و داغش هنوز برای مادرش تازه بود. اونقدر که هر بار ازم میخواست بریم آرامگاه، من از ترس گریه و شیوناش سر خاک مادرم همراهش نمیشدم. مخلص کلامی که دختر بودم، اما جای پسر نداشته برای پدرم کار میکردم و بعد جور به اون مدل زندگی کردن، به لباسای گل و گشاد پسرونه، دستای پینه بسته و کمر خمیده عادت کرده بودم. اون روزی که سرنوشتم دستخوش تغییر و تحول شد، از سر جالیس برمیگشتم و تو فکرم بود که باید بذر پیاز و سیر آماده کنم و زمین و بیل بزنم و مشغول شم که یهو صدای تیری اومد و کپکی تو هوا پرید. از صدای پریدن کپ بیشتر از صدای تیر ترسیدم. تا اومدم به خودم بیام، 5 تا سگ دویدم به سمت جایی که کپک بود و من از ترس این که نخوام بهم حمله کنن یا گاسم بگیرن گوشه راه درست میون علفا ایستادم و چماق به دست چشم به محل حرکت سگا دوختم که یهو از پشت سرم صدای تیر دیگه ای اومد. اما این بار 1 متر پریدم هوا و عصبانی برگشتم تا منشأ صدا رو پیدا کنم که صدای خنده 2 مرد کفریم کرد. یکی سندارتر و یکی دیگه جوانتر. قیافه هاشون رو از نظر گذروندم و شستم خبردار شد که از مهمونای عمارت خان باشن. آخه همچین کلاه و لباسای خوش‌دوختی رو فقط تن مهمونای خان می شدی. کاملا ناخودآگاه از اینکه تمسخرم کرده بودن عصبی بهشون توپیدم. سهر ترک شدم. حواستون کجاست؟ مرد سن و سالدارتر خندید. اینجا محل شکاره. تو اینجا چی میخوای؟ عصبانی تر از قبل گفتم. کی گفته مال شکاره؟ زمین پدرتونه. جنگل خداست. مسیر عبور ماست. اگه جای من یه بچه رو تیر کرده بودی، چی کار میخواستی بکنی؟ بازم میخندیدی؟ کمی تفنگش رو روی دوشش جابجا کرد و گفت من تیرم خطا نمیره دختر. فقط خواستم درس عبرتی بهت بدم. دیگه از این برا آفتابی نشی. سرمو زیر انداختم و گفتم برو بابا عمو جون. نزدیک بود منو به کشتن بدی. عصبانی چماقمو زیر بغلم زدم و راهمو کشیدم سمت خونه. و زیر لب غر میزدم زمین شکار. زمینای کشاورزیمون اینجاست. میخوام ببینم کی جرأت داره منو از اینجا بیرون کنه. دیوونه زنجیری. سیر از گرسنه چه خبر داره؟ ما واسه یه لقمه نون از اینجا میگذریم، اینا واسه تفریح و عشق و حال. خدایا عدالت تو شکر که صدایی از پشت سر میخکوبم کرد. خیلی حرف میزنی. برو کنار، میخوام رد شم. دوباره خودشون بودن. از کی پشت سرم بودن نمیدونم. یعنی حرفامو شنیده بودن؟ حتما. با هرسندون قروچه‌ای کردم و راهمو تو اولین دوراهی به سمت ده گرفتم تا از کنار اون 2 تا بگذرم. دیدن اون 2 نفر خونمو به جوش می آورد و منو یاد اختلافی مینداخت که بین دنیای من و اونا وجود داشت. اونا پی تفریح و عشق و حال بودن و من پی یه لقمه نون. اونا نشسته پول براشون سرازیر میشد و ما میدویدیم به یه پول سیاه هم نمیرسیدیم. از کنار مغازه قاسم بس فروش رد میشدم که یاد کار و بدبختی خودم افتادم و با 2 سکه وارد حجره شدم. سلام مشتی. بسر خوبه پیاز چی داری؟ پیرمرد که سوی چشاش کم بود
به سر بزرگ گشت و از بین پاکت‌ها چند تا بهترش رو واسم سوا کرد و داد دستم. باز کردم و بعد از نگاه کردن پولو براش گذاشتم. اما موقع برگشتن حرفی زد که سر جا ایستادم. ممنونم پسرم. برگشتم به شلوار گشاد و بلوز و چادری که محکم دور کمرم بسته بود نگاه کردم. به گلولای روی پارچه شلوار و رو سریم که بالای سرم بسته بودم. نمیدونم چرا بی دلیل از کوره در رفتم و حرصم تبدیل به داد شد و پیرمرد بیچاره چارچشمی سر جاش نشست. آهای مشقاسم، گیریم چشمات نمیبینه و چادر کمرمو نمیبینی. گیرم این رو سرم هم ندیدی. آخه مگه گوشاتم کر لام هستم؟ صدای زن و از مرد تشخیص نمیدی یعنی؟ مشقاسم دست با عرق پیشونیشو پاک کرد و گفت ببخشید دخترم، صدا شبیه صدای پسر مشیسا بود. عصبانی گفتم گوشاتو ببر یه جا نشون بده من کجا و اون صدایی نکره کجا. و دیگه منتظر نموندم و همونجوری زدم بیرون و همونطور که با خودم حرف می زدم به سمت خونه قدمای بلندتر برداشتم تا کسی رو نبینم و دیگه بیشتر از این حالم گرفته نشه. پیریه خرفت. وقتی نمیشنوی و نمیبینی واسه چی میری پشت دخ میشینی؟ پیزوری. امروز گندتر از این نمیشد. قرولند کنان در خونه رو باز کردم و با دیدن نامادریم روشن خانوم که دیگه سیاه شده رو گذاشته بود وسط حیاط و چارچشمی نگاش میکرد در رو به هم کوبیدم و گفتم شد. با بی‌حوصلگی صداش کردم و سرشو بالا آورد. باز غذا رو سوزوندی؟ مگه مجبوری آخه زن؟ دیگو میذاری میری پی غیبت با ننه و آبجیات؟ این شوهر بخت برگشته و بچه‌های ننه مردت نباید یه لقمه شامی شوری چیزی بخورن؟ چقدر آخه پنیر و نون؟ به تو هم میگن زن؟ روشن گرفته و ناراحت دیگو برد لب حوض و شروع کرد با خاکستر شستن و با غم لبای ورقلومبیتش رو از هم باز کرد. به خدا نمیدونم چی میشه که غذای من میسوزه، اما غذای بقیه نه. نشستم پای حوض و به دیگه بدبخت که از بس سوخته بود شده بود یه تیکه زغال نگاه کردم. انگشتم رو به اون چیز سفت و سخت بی‌شباهت به غذای وسطش زدم و گفتم آخه کاش فقط غذاهات میسوخت. شورن، تندن، بی‌نمکن، سهر هلاهلن. کوفت بخوریم بهتر از اینیه که 20 ساله به خوردمون میدی. سرشو پایین‌تر انداخت. جای دست درد نکنه. گفتم فعلا بشین بسا. دست درد نکنه پیشکش. و سراغ اتاق رفتم. لباسامو عوض کردم و قدم به زیر زمین گذاشتم. چند جور وسیله برداشتم و محض اینکه از گشنگی نمیرم غذایی بار گذاشتم. از بچه‌های خونه دخترا شوهر کرده بودن و رفته بودن و فقط ما بودیم و 3 تا برادرم. دم اذان مغرب تازه از مطبخ بیرون اومدم و روشن تو حیاط پای آتیش کردن زغال دیدم. خندون جلوتر اومد و گفت بوی غذا تا اون سر محله رفته. بی‌حال روی تخت چوبی وسط خونه نشستم و پاهامو دراز کردم. ای بابا، یه سیب زمینی و برنج بو برنگش کجا بود؟ گوشت امارت گیل خان نیست که. روشن نگاهی کرد بهم و گفت الحق که دستپخت دختر به مادرش میره. گفتم حالا دستپخت دخترای تو به تو رفته مگه؟ ای بابا چقدر بی جنبه ای. دارم تعریفت میکنم. نمیخواد خودتو شیرین کنی روشن خانم. آقام اومد نگو آشلی آشپزی کرد. بگو خودم پختم که اون بدبخت دلش گرم بشه به این شلم شورباهایی که میپزی. 20 سالیه یه وعده غذای خوب بهش ندادی. چشم و ابروی برام نازک کرد و گفت عوضش 3 تا پسر واسش زاییدم. گفتم که باید بذاری دم کوزه آبشو بخوری. پسر زاییدنم شد هنر. آقام پول میخواد نه پسر. استغفرالله دختر. خدا به نفهمید نگاه نکنه. بی توجه به حرفای روشن با عشق پاکت بذرمو که گوشه ای افتاده بود برداشتم و توشو نگاه کردم. با دیدنشون حالم عوض شد و ذوق کاشتنشون منو سر حال آورد. فردا اینا رو میبرم سر زمین میکارم. بعدم یه بارون بیاد همشون سبز میشن. روشن یهو گفت میگن امسال پیاز ارزونه. برگشتم و چشتن کردم تا ماستشو کیسه کنه و گفتم آخه تو چه میفهمی از کشاورزی زن؟ پاهاتو اصلا تا حالا گلی کردی؟ نه، ولی لباسای گلی تو رو زیاد شستم دختر. آهان، پس این شد دلیل که دهنتو باز کنی و بگی پیاز ارزونه. برو بگو ایشالا گرون بشه. حرف زدنم من باید یادت بدم روشن. با غیظ گفت یه بار به ما ننه نگفتی. گفتم مگه تو سایدی؟ نه خیر خانم. ولی برگرد روی بندرختو نگاه کن. لباسای 2 دقیقه پیش تو شستم. نذاشتم ادامه بده و گفتم باشه دست درد نکنه روشن خانم. پاشو چای بریز الان مردا میرسن. هنوز حرفم تموم نشده بود که در حیاط باز شد و
آقام با عباس و غلام و باقر وارد شدن. سلامی بهشون کردم و باقر که از همه کوچیک‌تر بود پرید بغلم. 10 ساله بود. ولی از همه بچه‌های آقام با جربوزه‌تر نشون میداد. بعد رو از دستم خوابید و بو کرد و گفت پیاز آبجی کی بکاریم؟ ای کله سوخته، چجوری فهمیدی؟ آقام خندید و گفت این باقر به درد نجاری نمیخوره. ببرش کشاورزی یادش بده. با چشم به 2 برادر دیگم نشاره کردم و گفتم والا که استعداد داره، برعکس بعضیا. عباس اخماشو تو هم کشید. با من بودی؟ بلا نسبت. غلامم از اون ور قرشی کرد و گفت کجای کاری؟ آقا عباست امروز از امارت گیله خان سفارش گرفته. ابروامو بالا انداختم و گفتم اوه باریکلا. به قیافت نمیاد. عباس نوچی کشید و غلام ادامه داد عباس بگو بهت چیا گفتن. عباس سخمی کرد و با همون غرور همیشگیش زیر چشمی به غلام نگاه کرد. بچه اینقدر نمیگم حرف کارو نبر کف دست ضعیف آنظار. دهن لق. محکم زدم پس کلش و آقام خندید. خاک تو سرت. این قدری بچه بودی میذاشتمت روی پاهام تا بخوابی. حالا من ضعیفه شدم تو قوی. ننت که وقت نداشت بزرگتون کنه من گندتون کردم. عباس نگاهی به آقام انداخت. عباس زیر چشمی نگام کرد و گفت ای بابا غلط کردیم آبجی. تو هم همش دنبال زدن مایی. غلامم از اون سر اتاق نالید. آبجی بهش گفتم منبت‌کاریات حرف نداره. برامون نرده چوبی بساز و منبت‌کاری دست خودت. آقام چای رو از دست روشن گرفت. ممنون. چه بویی رو انداختی خانم؟ روشن خندید اما از ترس من لب از هم باز نکرد. نیشخندی زدم و گفتم روشن خانم دستپختش خوب شده. بیچاره روشن با صورت عینه و لبو سرخ شده و دماغ آویزونش گوشه‌ای کس کرد و گفت چیزی نیست که آقا، یه سیب زمینیه. آقام با لبای خندون همونجوری به من خیره نگاه کرد و گفت آقا جون این سفارش رو تحویل بدیم، بارمونو برای 1 سال بستیم. تازه مهمونای گیله خان بیان و کار عباسو ببینن بازم براش مشتری پیدا میشه. غلام با ذوق قند توی دهن گذاشت و گفت آبجی دیگه نمیذاریم بری کار کنی. باخرم از اون ور گفت دیگه میتونی تو هم شوهر کنی. با حرف بچه خونه آنچنان در سکوت فرو رفت و همه خیره به دهن باقر موندن که انگار بدبخت چه حرف بدی زده باشه یا اینکه چه موضوع ناموسی رو به میون کشیده باشه. روشن خواست ماسمالی کرده باشه با خنده احمقانه‌ای گفت راست میگه بچم و از که بهتر بشه آشتی چرا بره سر کار. میره شوهر میکنه از زندگی عقب افتاده. عباس اشاره‌ای به باقر زد. بپر برو قلیونو شاخ کن، کمتر چرت و پرت بگو. روشن اما ادامه داد آشلی از خوشگلی و خانومی هیچ چیش کمتر از بقیه نیست. همین دختر خواهرم. آقا یادتونه پارسال عروسی کرد و رفت. مگه آشلی چیش کمتر از اونه؟ شوهرش چقدر آقاست. همه چی تمومه. دندونمو به هم فشار دادم و با حرص نگاش کردم. رنگش دوباره پرید و از ترس سودی خودش رو جمع کرد. البته خودش عاقل و داناست. خیر خودش رو بهتر میدونه. به من چه؟ سیلابی گفتم شما پاشو سفره رو بیار. تو این کارا هم دخالت نکن. روشن دست باقر رو گرفت و رفتن. آقام که هیچ وقت تا اون روز ندیده بودم از شوهر کردن یا مسائل این چنینی بخواد صحبت کنه، لب از هم باز کرد و گفت از قدیم گفتن حرف راست و باید از بچه شنید. گفتم آقا جون عباس هنوز یه تیر تخته برای امارت گیله خان جابجا نکرده و دستمزدش هم نگرفته. اون وقت شما با پولش منو شوهر دادید. 1 سالی هم زندگی خودتون رو جمع جور کردید. آقام که دید میراه نمیگم خواست حرفو عوض کنه، به بحث اشاره کرد. کی به کاری؟ فردا میرم گاو مش حسن رو بگیرم زمین رو شخ بزنم. خیلی خوب میگم به سرا بیان کمکت. عباس پرید وسط حرف آقا. من میرم جنگل دنبال چوب. غلام از اون ور گفت پس منو باقر میه. خوبه امسال اگه سود خوبی کنیم زمین بغلی رو شرطی ازش میخرم. آقام گلویی صاف کرد. خیلی خوب میشه. شاید پولی دستمون مون تونستیم توش پرتقال و نارنگی بکاریم. غلام خودش یهشون نزدیکم. آبجی امارت گیله خانو ندیدی؟ اندازه 10 تا زمین ما زمین خالی داشتن. 5 تا ساختمون توش بود. کلی کلفت و نوکر و خدم و حشم و حیوان و جک و جونور. تا دلت بخواد. یه دفعه میبرمت ببینی. عباس تشری زد. اونجا جای زن نادون. گفتم وا یعنی امارتشون زن نداره؟ چرا داره آبجی؟ خودم دیدم. آقام خندید و رو به غلام کرد. ای چموش سر به هوا. داشتی ایوون متر میکردی یا اینکه دید میزدی؟
غلام سرشو پایین انداخت و خواست عذرخواهی کنه که روشن با سفره شام رسید و حرف قطع شد. بعدم صدای بهبه و چهچه همه رفت تا آسمون و بعد از کشیدن قلیون همگی رفتیم تا بخوابیم. صبح اول وقت با صدای خروس همه به خط از خونه بیرون رفتیم. باقر و غلام با من اومدن و آقا و عباس با هم رفتن جنگل. گاو مشحسن رو گرفتیم و شروع کردیم به شخ زدن. آخرای کار بود که بارون گرفت. نمیشد ولش کرد. غلام و باقر به سرعت مشغول تموم کردن کار بودن که پام گیر کرد به گلولای و با سر رفتم تو پهن گاو. تموم تنم شده بود که صافت گاو و داشتم دیوونه می شدم. صورتمو به زور پاک کردم. اما اون بوی متعفن داشت حالمو به هم میزد. داد کشیدم و غلام برگشت. چیه آبجی؟ من دارم بالا میارم. میرم لب رود خونه این کثافتو تمیز کنم. کار ما هم تموم آبجی. از همون طرف برو خونه. داد زدم. باقر، بذر رو بریز یه ذره مونده تموم بشه. چشم آبجی. گامای بلند برداشتم به سمت رودخونه و خواستم بپرم توی آب که دست پرزوری بازومو کشید. عصبی اومدم فریاد بکشم که قیافه عبوس رقیه خدمتکار عمارت گیله‌خان ساکتم کرد. رودخونه قرقه برای خانم. گفتم خانم کیه؟ ولم کن حال ندارم. میزنم دهنتو پر از خون میکنم و احمومی تفاوت به تهدیدم گفت حموم تو بر جای دیگه بگیر. گفتم چجوری؟ با این کثافت کجا رام میدن؟ عصبانی داد زد. برو خونتون تا داد نزدم با اردنگی پرتت کنن اون طرف. سرمو چرخوندم تا این خانومی که میگفتو ببینم. چند زن دور آب نشسته بودن و یه نفر وسط آب خروشان و زلال داشت آبتنی میکرد. آخ که اون لحظه داشونم در میومد. دلم آب شده بود. انگار که گدای گرسنه‌ای به غذای دلچسب دیگرون نگاه میکنه و آه میکشه. کلافه و به زور لب باز کردم آروم گفتم به خدا یه گوشه برا خودم آبتنی میکنم. قول میدم خانمت اصلا متوجه نشه. فقط تو رو خدا بسار برم داخل آب. اما اون یه دفعه با شنازوری منو کشید و هل داد که خوردم زمین و بیشتر از قبل کثافت به لباسم مالیده شد. من که دیگه هیچ امیدی به آبتنی نداشتم و بوی گند هر لحظه شدت میگرفت. سر بالا کردم تا بارون کمی از اون لجن رو از صورت و تنم پاک کنه. اما بیفایده بود. اون بارون سوزنی نمیتونست این رو پاک کنه. و دلم از فکر کردم به اون آب پاکی که با شدت به تنم میخورد و پاکم میکرد بیلی بیلی میرفت. خودمو به سختی از لای درخت‌ها به سرچشمه رسوندم و جایی دورتر از رقیه و خانومش تن با آب زدم. با اولین جریان آبی که به بدنم خورد جیگرم تازه شد و تونستم خودمو تمیز کنم. تمام لباسام به بدنم چسبیده بود و سعی می‌کردم اونا رو از خودم جدا کنم. از سرچشمه که بیرون زدم با بدجنسی به کثافتی که از آب روان شده بود و به سمت رودخونه میرفت نگاه کردم و گفتم حقتونه. من که گفته بودم بذار یه گوشه خودمو تمیز کنم. خودتون نخواستی. و آروم آروم از کنار رودخونه به سمت خونه حرکت کردم. هوا رو به تاریکی میرفت و سرخوش از اون تمیز شدنم قدم زنون میرفتم که به کاروان رقیه و خانومش و خدمش رسیدم. پوزخندی زدم و به لباسای تمیزم اشاره زدم که یهو رقیه با حرص لب باز کرد. آهای رعیت زاده گدا، کجا تمیز کرده خودتو؟ دلم خواست لچشو در بیارم. به سمتی که سرچشمه بود اشاره زدم و دوباره پوزخند زدم و به راهم ادامه دادم. صدای داد رقیه و فریاد آب بیارید خانومش به گوشم که رسید کیف کردم. سوز زنم با دماغی چاق حرکت کردم تا به خونه برسم. روشن مشغول آشپزی بود و باقر و غلام دراز به دراز توی ایوون پخش شده بودن. لگدی به پهلوی غلام زدم و گفتم اینجا تنبل خونه نیستا. پاشید برید مغازه آقا ببینید چرا تا الان نیومدن. روشن از اون بعد داد زد پیغام دادن شب نمیاد. مثل اینکه با آدمای گیله‌خان تو جنگل دارن درخت میبرن. گفتم خب پس این دوتا هم برن کمک دیگه. روشن گفت تاریکه. الان برن تو بارون گیر میکنه. صبح اول وقت راهیشون میکنه. خیلی خوب. پس من میرم. حرفم تموم نشده بود که در با شدت کوبیده شد و مردی پرید توی حیاط. غلام و باقر با دیدن مرد انگار جن دیده باشن رنگشون به سفیدی گچ دیوار شد. خسرو خان چی شده؟ 2 پتو بدید. درخت افتاده روی عباس. بیاریمش اینجا. جملش تموم نشده روشن قش کرد افتاد و من پاهام سوس شد. باقر که از همه ما دلگنده تر بود هم باز کرد. زنده است آقا؟ آره. پاشید بیاید کمک بیاریمش خونه. آروم گفتم منم باهاتون میام. خسرو خان که برادرزاده گیله‌خان بود عصبانی برگشت توی صورتم و چش تو چش شدیم و در حالی که رگای گردنش ورم کرده بود گفت اونجا جای زن نیست. غلام و باقر هر دو از داد خسرو خان عقب نشستن
ولی من که اهل این ترسیدن نبودم. کفشامو پا زدم و رفتم جلوتر. پتو رو از دست باقر کشیدم و گفتم من مثل اون سنایی که دیدی نیستم. اینو گفتم و جلوتر از مردا از دروازه زدم بیرون. میدونستم کجا. واسه همین قدممو تند کردم و دویدم. بی توجه به شاخ و برگای تیز و برنده میون جنگل فقط و فقط میدویدم و خدا میکردم بلایی سرش نیومده باشه و دلم داشت توی سینم میترکید. به شلوغی که رسیدم چشمم آقامو دید و پریدم جلو. عباس کو آقا؟ اینجاست آقا. درش آوردی. پتو آوردم ببریمش خونه. بیارش اینجا. پسر بزرگ عباسو که بیهوش بود روی پتو گذاشتن و به خونه رسوندن. تنش خونی بود و میگفتن کمرش اگه نشکسته باشه حتما ضرب دیده. نصف شب بود اما حیاط خونه پر از آدم بود. روشن کنار حوض نشسته بود و مدام گریه میکرد و مردا همه داخل بودن. چند تا شکسته بند آوردن ولی همه گفتن کار اونا نیست و باید صبر کنیم تا به هوش بیاد. روی ایوون خونه بیرمق با آسمون خدا نگاه میکردم که همون جوری خوابم بود. خسته بودم و نشسته از هوش رفتم که دستی سرم پتو انداخت و من بدون بادش تا صبح خروسخون چشمام روی هم گرم افتاد. روزهای بعد نه تنها عباسمون به هوش نیومد بلکه همه از خوب شدنش قطع امید کرده. روشن از بس گریه کرده بود دیگه صداش در نمی اومد و به زور آب قند و جوشونده سر پا می ایستاد. آقام از بس توی حیاط راه رفته بود و سیگار کشیده بود. جونی تو تنش نداشت و دائم به سرفه می افتاد. دیدم اینجوری نمیشه و یه نفر باید این خانواده رو جمع و جور کنه. واسه همین آستین بالا زدم و نیمه شب که از رفت و آمد اهالی ده خبری نبود و بچه‌ها همه خوابیده بودن آقا رو کناری کشیدم. آقا با شما پاشید جمع و جور کنیم فردا صبح عباسو ببریم شهر. بنده خدا با چشمای بیرمقش به صورتم نگاه کرد و گفت با کدوم پول آقا جان؟ سرمو انداختم پایین. من یکم پس انداز دارم. محصول امسالم پیش فروش میکنم. ببریدش. مگه چقدر هزینه میشه؟ آقام تو فکر رفت و نگاهش به تن نیمه جون عباسش افتاد که دراز به دراز افتاده بود و حتی چشماشم نمیتونست باز کنه. و زیر لب نالید پسرم نفس میکشه. یعنی زنده است. تازه درختی که روش افتاده اصلا سنگین نبوده. روی کمرش هم نیافتاده. روی پاهاش افتاده بود. شکسته بندم پاهاشو جا انداخت. پس چرا به هوش نمیاد؟ گفتم خیلی خوب آقا. ببرید شهر فردا که این نفس وایسه جواب روشن رو چی میخواید بدید؟ میخوای بهش بگی بچه‌تو دستی دستی ول کردم به امون خدا؟ چه جوری نداره آقا جان؟ من فردا میرم عمارت گیله خان دنبال یه اتومبیل. شما برید از همسایه ها قرض کنید. چند نفری امروز اومدن گفتن کاری داشتید روی ما حساب کنید. بالاخره همسایه واسه این روزاست دیگه. پس شماها چی دخترم؟ آقا جان مگه من مردم؟ خودم هستم بالا سر بچه‌ها و روشن. آقام سرمو بوسید و گفت به خدا که تو از همه برا من سوایی. تو بوی مادرتو میدی. میدونی که چقدر دوستش داشتم. آره آقا جان میدونم. شما رو به جوونی عباس قسمت میدم نذار این بچه از دست بره. باشه دخترم. میرم به روشن بگم بخچه ببنده. گفتم برید و امان خدا. برید آقا جان. منم صبح میرم عمارت دنبال اتومبیل. آقا جان رفت و دل من بی دلیل به شور افتاد. صدای نفسای عباس توی اتاق حال بدی به هم میداد. یاد اون همه شور و هیجانی که برای کار داشت میافتادم. تمام ذوقی که بعد از گرفتن کار توی عمارت گیله خان تو چشمای قشنگش پیدا شده بود. برای اولین بار بعد از اون اتفاق تلخ بالای سرش تنها شده بودم و وقت داشتم و اولین روز تولدش تا امروز سعی کنم. دلم میگرفت از شور و شوق جوونیش و یه جوری بودم. جوری که انگار داشتم با عزیزم ودا میکردم. منی که تا اون روز حتی یه قطره اشک نریخته بودم. بالای سر عباس اشک از چشمم بی هوا روونه شد. دست به صورتش کشیدم و گفتم چند روز صورتتو اصلاح نکردی؟ هان مرد اینقدر شلخته آخه. میری شهر و انشاءالله برمیگردی. اون وقتی که باید هر روز جلوی چشم خودم بری روی ایوون و ریش بد ترکیبتو صفا بدی. شیرفهم شد خان داداش. آخه نرخر. واسه من چند روز زیر پتو خوابیدی که چی؟ دیگه تنبل خونه تموم شد. میری شهر خوب میشی برمیگردی. حالیته؟ و همونطور که سیل اشکم روونه بود پیشونیشو بوسیدم و سرمو به صورتش چسبوندم و تو دلم مادرمو صدا کردم. خانم جون این بچه رو به تو میسپرم. خودت نجاتش بده. نمیدونم اون شب کی خوابم بود. اما صبح با صدای اذان لباس مرتبمو پوشیدم و سمت عمارت رفتم. نگهبان در عمارت جلومو گرفت. چی کار داری ضعیفه؟
اتومبیل میخوام برای برادرم. میخوام ببریم شهر دوا درمون. با کی کار داری؟ خسرو خان. تو استبل هستن. برو داخل. اولین باری بود که پام به عمارت گیله خان باز میشد. بیشتر از این نشده بود اونجا برم. سرم به کار خودم گرم شده بود و از این جماعت فیس و افاده‌ای بیزار بودم. اما اون روز فرق میکرد. به خاطر برادرم عباس که جوان رشید و رعنایی بود، باید میرفتم و برای اولین بار غرورم رو له میکردم و از اهالی عمارت چیزی میخواستم. چشمم به ایوون نیمه تموم افتاد و یاد عباس افتادم که قرار بود منبت‌کاریاشو بزنه. دلم ریش شد، ولی به خودم تشر زدم تا خودم رو نبازم. نمیشد منم مثل بقیه کم بیارم و دست رو دست بذارم تا عباسم پرپر بشه. واسه همین گشتم تا خسرو خانو دم در استبل درست ته حیاط دیدم. چند قدم بلند برداشتم و خواستم صداش کنم که محکم تنه زدم به زنی که نمیدونم چرا داشت میدوید تا چیزی ببره و یهو کاسه مسی بزرگش از دستش پرتاب شد هوا و مایه سفید رنگی که به گمونم شیر بود ریخته شد روی زمین. زن بیچاره وحشت زده محکم زد توی سر خود. یهو گفتم حواست کجاست؟ کوری یا پیری؟ زن که اصلا منو انگار نمیدید دوی سمت رقیه. بیچاره شدیم رقیه. شیر گاو خانوم پخش زمین شد. رقیه برگشت و با دیدن من انگار خاطرات اون روز کنار سرچشمه یادش افتاده باشه سرخ شده عصبانی فریاد کشید. باز که تویی اینجا چه غلطی میکنی؟ گفتم این گرفتتون کوره و آدمو نمیبینه. به من چه؟ واسه چی به من میپری؟ از صدای من خسرو خان اومد جلوتر و مردای عمارت دنبالش قطار شده. رقیه اینجا چه خبره؟ نمیدونم خسرو خان. بلا نسبت انگار اینجا کاروان سراست که درو باز میکنن هر کسی رو راه میدن داخل. خسرو خان برگشت به سمتم و اختر هم کشید و گفت کی راه داده داخل؟ به هر سختی بود خودم رو نباختم. سر بالا کردم و گفتم من خواهر عباسم. اومدم ازتون کمک بخوام. یه اتومبیل بدی تا ببریم شهر. خسرو خان با تعجب نگام کرد. عباس؟ و بعد کمی فکر کرد و یه نفر از اون میون گفت همون پسر جوونی که درخت افتاد روشو میگن آقا. و اونجا بود که تازه دوزاری خسرو خان افتاده بود. ابرو بالا داد و متعجب گفت مگه هنوز خوب نشده؟ من که داغ دلم تازه شده بود بی توجه به اون همه شیری که روی سرم ریخته بود نزدیکتر رفتم و گفتم خسرو خان برادرم زنده است اما به هوش نمیاد. همه منتظرن که نفسش بایسته. اومدم خواهش کنم لطف کنید یه اتومبیل ما بدید با پدرم و زنش عباسو ببرن تا دواخونه ای جایی بلکه دوا درمون فاقه کنه. خسرو خان کمی فکر کرد. کمی براندازم کرد و به قیافه‌ای در هم بر همم نگاهی انداخت و به یه نفر که سیبیلش از بناگوش در رفته بود اشاره زد. ببرشون دواخونه و برگرد. بعد دست به جیبش برد و یه دسته اسکناس تا نخورده داد دستم و گفت اینو بگیر برای خونبهای برادرت چون سر کار ما اینجوری شده. نگاهم به اون دسته اسکناس بود اما دلم نمیکشید بردارم. غرورم اجازه نمیداد خونبها از کسی طلب کنم. از طرفی هم شدیداً پول لازم بودیم و اون پول کلی کارمون رو جلو مینداخت. باز یاد عباس افتادم. دسته ای تا نخورده رو بعد از کلی کلنجار رفتم با وجدانم پس بهش دادم و صدامو صاف کردم و گفتم دست شما درد نکنه. پول هست. رقیه که کفری شده بود از پشت سر داد زد. دختره بی حیا. اول که شیر خانومو پخش زمین کردی حالا هم که داری پول آقا رو پس میدی. کی تو رو زایده که اینقدر پررو و بی چشم و رو و وقیح شدی؟ با دهن باز شده نگاش کردم و گفتم منو. و بعد از فکر کردم به مادرم که ناکام رفت قلبم فشرده شد. ولی باید حرف میزدم تا خیال خام به سرشون نزنه. واسه همین گفتم منو مادرم زایده. پری خانوم که آشپز همین عمارت بود و با غذاهاش همگی دستاتون رو میخوردید. منو گذاشت و خودش پر کشید. من زیر دست بهترین مرد این آبادی بزرگ شدم. به هم یاد داد که پول خون از کسی نگیرم. من کشاورزم. هیچی ندارم جز زمین خدا و دستم به زانوهای خودمه. مثل شما هم جیره و مواجب نمیگیرم که دهنم بسته باشه. با این حرف من همه ساکت شدن و به دهن خسرو خان چش دوختن که دسته پول توی دستش خوش شده بود. سرفه‌ای کرد و گفت برو خونه. ظهر اتومبیل میاد دنبال برادرت. دیگه نگاش نکردم و فقط تشکر کردم و با همون سر و بزه آشفته برگشتم خونه. صورت و بدنم رو تمیز کردم و منتظر آقام شدم. وقتی اومد پولامون رو روی هم گذاشتیم. الحق که مردم روستامون حسابی کمک کرده بودن و خدا را شکر که پول درمان عباس جور شده بود. ماجرای خونبها رو هم به کسی نگفتم تا کمر آقام خم نشه و
با هزاران هزار امید و آرزو بعد از اذان ظهر راهشون کردم که برن. حالا فقط من مونده بودم و غلام و باقر. روزا غلامو میفرستادم مغازه آقام تا سفارش‌ها رو تحویل مشتری بده و خودم و باقر میرفتیم تا به محصول سر بزنیم. یه تیکه زمینم از همسایه اجاره کرده بودم و با هم توش سیفیجات کاشته بودیم. زندگی خرج داشت و باید از پس خودمون برمی اومدیم. اونم حالا که دیگه هیچ پولی برای ادامه دادن نداشتیم. روزها پشت هم میگذشت و بی خبری دیگه داشت کلافم میکرد. چند روزی هم کار نداشتم و از فروش تخم مرغای روشن کمی پول تو دست و بالم افتاده بود. واسه همین قصد کردم برم امارت گیل خان تا نشونی دواخونه رو بگیرم. بابا بچه‌ها بریم سری به عباس بزنیم. این بار خسرو خان توی ایوون مشغول حساب کتاب بود و انگار با کسی دعواش بود. مردک، فکر کردی اینجا کجاست؟ فکر کردی میتونی منو گول بزنی؟ یه بچه همینو ببینه میفهمه حساب کتابت کمه. نگاه من کن که با میونه صحبتاش نگاهش به من افتاد که با فاصله ایستاده بودم به انتظار تا صحبتش تموم بشه. واسه همین گفت بیا جلو. و من آقا بله. سواد کتابت داری؟ در حد این که تو حساب کتاب خودمون نمونیم. بله آقا. بیا اینو بخون. مردی که روبروی خسرو خان بود و میشناختم. رند و طمعکار بود و مسئول تامین علوفه امارت. سلامی دادم و به ورقه های بی سر و ته نگاهی انداختم. 100 تومن کمه آقا. خسرو خان با صورت سرخ و برافروخته برگشت و نگاش کرد. شنیدی؟ 100 تومنشو این ضعیفه فهمید. 50 تومنش هم من میدونم. الان میگم وسط همین امارت فلکت کنم پدر سوخته. مرد پای خسرو خان افتاد و شروع کرد به گفتن غلط کردم و ببخشید. ولی مگه خسرو خان این چیزا حالیش بود؟ 2 نفر اومدن چوب فلک آوردن و همون وسط 20 تا ضربه با پاهاش زدن و بیرون انداختنش. منم که کار واجبی داشتم از جام نخوردم. خسرو خان که برگشت منتظر شدم بشینه تا حرفمو بزنم. مرتی که یه پوفیوس. بی توجه به حرفش گفتم آقا بله. کارتون داشتم. سرباله کرد و متعجب به دهنم چش دوخت. شاید چون مثل بقیه مجیز نگفتم تعجب کرد. نمیدونم. شایدم چون نمیدونست من آدم پاچه خاری نیستم. خب آدرس جایی که آقامو بردید میخواستم. چی کار داری؟ میخوام با برادرام سری بهشون بزنی. نگرانم. نیازی نیست. یهو دلم ریخت و گفتم نکنه برای عباس اتفاقی افتاده. آره آقا. اسمت چی؟ بله. اسمت. مگه اسم نداری؟ سرش توی دفترش میچرخید و با من همزمان حرف میزد. انگار که بی‌ارزش ترین موضوع جهان بین ما جاریه و انگار نه انگار ماجرای برادر جوونم مطرحه. با صدایی که انگار از ته چاه در میومد گفتم آشلی. دست از کار کشید. کمی فکر کرد و دوباره با ورق زدن دفترش به کارش ادامه داد. آشلی چرا میخوای بری؟ من که جدن قالب تویی کرده بودم فکر کردم حتیم بلایی سرشون اومده بود. خسرو خان داره اینجوری بهم میگه. چند قدم عقب رفتم. زانوهام خالی کرده بود و مجبور شدم همونجا روی اولین صندلی بشینم. با تعجب به صورت زردم نگاه کرد که گفتم آقا برای عباس اتفاقی افتاده؟ نجاری بلدی دختر؟ آقا من چی میپرسم شما چی میگید؟ سر بالا کرد و بی‌حوصله به چشمای مستاصلم نگاه انداخت. گفتم نجاری بلدی؟ بله آقا جانم یادم داده. باریکلا. کار نیمه تموم برادرتو تموم کن عوض اینکه تا اونجا بری و هیچ یادت نشه. اینجا باش و یه پولی جور کن تا تو مخارجشون نمونه. آخه نگرانم آقا. وضعیت عباس چطوره؟ شبا کجا میخوابن؟ شکمشون سیره یا گرسنه؟ نگران نباش. همونجا یه اتاق گرفتم برای خودشون. عباسم تو دواخونه بستریه تا طبیب خوبش کنه. یعنی شما نرده های امارتتون رو دست من میدید؟ اگه بلد نیستی ندم. برگشتم به ایوون پشت امارت نگاهی انداختم که گفت اون امارت رو میبینی؟ مال خانم این خونه است. دادیم تعمیرش کنن. نرده هاشم باید عوض بشه. من که خبر از فکر مردم روستا داشتم گفتم اون وقت اگه من بسازم قبول میکنن؟ ابرویی بالا داد و دست به سینه به ایوون نگاه کرد و گفت چرا نکنن؟ چون کلشون پوکه. فکر میکنن زن نباید نجاری کنه. باید بشینه کنج خونه تا بپوسه. لبخند محوی روی لبش نشست و گفت به مردم ربطی نداره. تو بگو کی میتونی تحویل بدی؟ کمی فکر کردم و گفتم گمونم 1 ماه دیگه تمومه. خوبه. میگم امروز چوبی که از جنگل بریدیم و بیارن مغازه. 1 نفرم میذارم زیر دستت کار کنه. من که هیچ باورم نمیشد اون پول مرده دوباره زنده شده باشه و بتونم به چنگش بیارم
جویده تشکر کردم و به سمت مغازه آقام قدممو تند کردم. غلام و باقر با شنیدن خبر من از شادی 2 متر پریدن هوا و من که سالها بود اهل آتیش دست نگرفته بودم برای تمرین رفتم تو کارگاه. غلامم گذاشتم دم در تا چوبا رو از عمارت گیلخان تحویل بگیره. تیغ و اره رو برداشتم و شروع کردم روی تیکه های چوب افتاده کف کارگاه نقش و نگار زدن و سعی کردم نرده های چوبی کوچیک بسازم. تلاشای اولم خنده‌دار و مسخره بود، اما کم کم یاد حرفای آقا موقع آموزش نجاری افتادم و سعی کردم دستمو قوی‌تر بگیرم تا بتونم ضربه‌های کاری‌تری بزنم. کم کم بعد از چند بار سنباده کشیدن و رنگ چوب مالیدن میشه گفت نرده‌هام بهتر شده و حالا موقع این بود که برم سراغ چوب درختایی که آورده بودن. اندازه ها رو از دفتر آقا بیرون کشیدم و با کمک غلام و 1 نفر دیگه که از عمارت اومده بود علامت زدیم و بریدیم. روزهای زیادی تا نیمه های شب با پسرها توی نجاری مشغول بودیم و خاک چوب می‌خوردیم. خیلی وقتا نمی‌رسیدم دیگه به مزرعه سر بزنم. خیلی وقتا هم از آن صبح اول به کارای زمین می‌رسیدم و تا به خواد آفتاب پهن بشه می‌رفتیم سراغ نرده‌ها. بی خبر از عباس بودیم و به قول قدیمی‌ها بی خبری انگار خوش خبری بود. لابا درمونش داشت جواب میداد که نمی‌اومدن. بعد از 40 روز برای وصل کردن نرده‌ها رفتیم عمارت گیلخان. یادم اون روز خسروخان نبود. رقیه هم تا منو دید حضوریش گل کرد و رفت تا به خانومش خبر بده و فلفور یه زن بد ادای فیس و افاده‌ای بالای سرم ظاهر شد. نگاهش به نرده ها بود و من جز سلام هیچ حرف و سخن دیگه‌ای بهش نزدم. از زنای نازنازی و افاده‌ای هیچ خوشم نمی اومد. غلامم که سخت مشغول وصل کردن نرده ها بود حواسش به این طرف نبود که رقیه گفت اینا رو کی ساخته؟ خواستم سر بالا جوابشو بدم. مداد و متر رو برداشتم و رفتم اون طرفتر و گفتم نجار یعنی تو؟ گفتم به کی سفارش داده بودی؟ رقیه گفت به آقات. خیلی خوب، از نجاری آقام اومده. رقیه با اون صدای نکرش دوباره اسممو صدا کرد و منو خطاب قرار داد. میگم تو ساختی؟ برگشتم به صورتش براق شدم. من ساخته باشم صبح به صبح جلوش نمیستی کلفتای بدبخت و مؤاخذه کنی؟ من ساخته باشم نمیتونی از پشتش فضولی اهل عمارتو کنی؟ با این حرفا کفرشو در آوردم ولی جیگر خودم تازه شد. نشستم و با چکش مشغول کوبیدن میخ شدم و اصلا بهشون توجهی نکردم که یهو خانم شلوتر اومد و دست به نرده ها برد و به نقش و نگارش نگاهی انداخت. پشتش ایستاد و به حیاط نگاه کرد و گفت خوبه. همینو گفت و رفت. نمیدونم چرا یهو فضولیم گل کرد و غلامو صدا کردم. بله آبجی. میگم غلام مگه گیلخان چند سالشه؟ نمیدونم آبجی. چطور؟ زنش چرا جوان بود؟ اینا پولدارن آبجی. مثل ما نیستن که. لب تر کنه 100 تا زن جوان دورش رو میگیرن. آهی کشیدم و گفتم کاش ما هم لنگ پول نبودیم داداش. خیلی طول میکشه. صدای خسروخان رشته افکارم رو پاره کرد و با غلام برگشتیم بهش سلام دادیم. دست به نرده برد و گفت خوب شده. کار خودتون بود. غلام میونه حرفش رفت و گفت بله آقا. پولو بفرستم شهر یا بدم به خودتون؟ بدید به خودمون میبریم شهر. چجوری میرید؟ بالاخره یه راهی پیدا میکنیم. پیاده میریم تا ده بالا از اونجا با اتومبیل میریم. خیلی خوب. کار تموم شد بیا حساب کتاب کنیم. کاغذی رو از جیبم بیرون کشیدم و به سمتش گرفتم. این حساب دقیق ابزاریه که استفاده کردیم همراه با مزد خودم و برادرم. غلام میونه حرفم اومد. البته قابل شما رو نداره آقا. خیلی خوب. کاغذو گرفت و رفت اما هم تا شب مشغول بودیم. روز دوم به محض ورودمون یه دختر بچه 10 ساله اومد جلوتر. تو نجاری خانم؟ بله. میتونی برام اسب چوبی بسازی؟ بله که میتونم. ولی الان کار دارم دختر. روی ایوون نشستم و مشغول شدم که دوباره برگشت. منم دلم میخواد نجار بشم. اصلا نمیدونستم بچه یکی. ولی از لباسای قشنگ و مرتب تنش معلوم بود بچه اهالی اون عمارته. آروم گفتم مادرت ناراحت نشه. من مادر ندارم. ما رو ول کرد و رفت. من که فهمیدم گند زدم لبخند بیحالی تحویلش شدم و گفتم یه راستی رو بهت بگم. با اشاره چشم گفت بگو. منم مادر ندارم. خندید و دستشو دور گردنم حلقه کرد. عجیب بود که یه بچه 1 متری اینقدر زود با من خودمونی شده بود. معمولا رابطه‌ام با بچه‌ها خوب نبود. ولی دلم به حال اون دختر میسوخت. یعنی بچه اون خانم دیروزی نبود. خواستم سر حالش کنم واسه همین گفتم اینجا میشینی ما رو تماشا کنی؟ با همون حالت معصوم بچگونه گفت
نه، نشستم که بعدش برام اسب درست کنی. گفتم اسب باید تو نجاری درست بشه. تو کارگاهمون. اینجا که هیچی وسیله نداره. باشه. پس یکم میشینم بعد میرم. گفتم نکنه فرار کردی از اتاقت. خندید و چشمک زد و گفت تو رو خدا به کسی نگو. من نمیگم. ولی باید بری چون اونا فکر میکنن گم شدی. صداشو پایین تر آورد. تو الان فرار نکردی؟ با تعجب نگاش کردم. معلومه که نه. پاشو ببرم تو اتاقت. دستشو گرفتم و دوتایی به سمت حیاط رفتیم. خسروخان داشت با زنی حرف میزد و رقیه اون طرفتر ایستاده بود. با دیدن من صدام کرد. شالی اونجاست. چشم خسروخان برگشت و ما رو دید. حتی خانمم که نمیدونم کی بود و چی کار ای امارت بود اومد روی ایوون و نفسی آسوده بیرون داد. شالی دستم و محکم‌تر گرفت و به خسروخان سلام داد. سلام پدر. خسروخان با اون ریش و سیبیل از بناگوش در رفته روی زانو نشست و لپ شالی رو کشید و با خنده گفت پدر سوخته. باز فرار. پدر من از این پرستار بدم میاد. اصلا پرستار نمیخوام دیگه. ببریدش واسه برادرم. برادرت که هنوز خیلی کوچیکه. دایه داره. شمایی که احتیاج پرستار داری دخترم. شالی رو شو به قهر اون طرفی کرد و گفت پدر من میخوام این خانوم برام اسب چوبی درست کنه. خسروخان صورت دخترش رو بوسید و گفت چش دخترم. بذار ایوون اتاق زنموت رو درست کنه. بعد پس میشینم کنارش. این بار اما لحن خسروخان تغییر کرد و با جدیت گفت تنها نمیشه. با رقیه خانوم میری و برمیگردی. من که از رقیه و اداها و دهن گشادش بدم میومد خودم انداختم وسط و گفتم دختر خوب اونجا جای شما نیست. خطرناکه. من قول میدم اسب تو برات بیارم. بگو چقدری باشه فقط. اندازه‌ای که بتونم سوارش بشم. رقیه که تازه از ایوون پایین اومده بود خودشو به ما رسوند و دست شالی رو گرفت. خانم تصدقتون بشم. کجا رفتی داخل؟ من که زهره ترک شدم. همین جاها بودم رقیه. اینو گفت و بی حال و غمگین رفت توی اتاق. خسروخان رو به رقیه کرد. ببرش بیرون حال و هواش عوض شه. چشم آقا جان. موندنم و جایز ندیدم و برگشتم سر کار خودم. غلام تقریبا تموم کارا رو کرده بود و مونده بود میخ کوبیدن. دوتایی تا زور کارا رو تموم کردیم و رفتیم تا با خسروخان حساب کتاب کنیم. پولی رو توی پاکت تحویل غلام داد. غلام خواست پولو بذاره توی جیبش که پاکت رو ازش گرفتم و با اجازه ای گفتم و شمردم و فهمیدم 10 تومن اضافه تره. پولو در آوردم و روی میز جلوی خسروخان گذاشتم. اضافه بود آقا. میدونم. خودم گذاشتم. به اندازه یه کارمون مزد میگیریم آخه. غلام هرچی از سینما کشید که دهنمو ببندم افاقه نکرد و خسروخان خودش به حرف اومد. برای اسبی که قراره بسازی دادم. گفتم شاید افتادم مردم و اسبی نساختم. اون وقت اون دنیا میشه سر به داغ و میره تو حلقومم. صورتش باز شد و لبخند محوی رو لبش نشست. پولشو به کش و برگردوند و گفت پس هر وقت اسب آوردی بیا حساب کنم. گفتم اسب هدیه است. پولی نیست. نه دختر جان. من هدیه قبول نمی کنم. باید مزد تو بدم. فهمیدم که داره تلافی حرفمو در میاره. پاکتو گذاشتم زیر بغلم و لبخند زدم و گفتم چند روزی سر زمین کار دارم. تموم شد به روی چشم. فردا دارم میرم شهر. میتونی بیای تا پدرت و برادرتو ببینی. غلام شاد شد و گفت خدا خیرتون بده آقا. از بزرگی کمتون نکنه. سوغلمه پهلوش زدم تا اینقدر مجیز نگه. و رو به خسروخان گفتم ساعت چند اینجا باشی؟ بعد از آن میرم. شبم برمیگردم. چشم. و خواستم برم بیرون که صدام کرد. فقط خودت بیا. جا واسه برادرت نیست. دوباره چشمی گفتم و با غلام از در عمارت بیرون زدیم. اما همین که پامونو گذاشتیم بیرون غلام رو کرد به من. آبجی تو خیلی با اینا بد حرف میزنی. به خدا آویزونت میکنن. آخه کدوم رعیتی رو دیدی که با خانش اینطور حرف بزنه؟ گفتم اما هیچی به اینا بدهکار نیستیم غلام. اینو تو اون کله پوکت فرو کن. چرا نیستیم آخه؟ اینا ولی نعمتمونن. خانمونن. برو بابا دریوری نگو. کدوم ولی نعمت خان؟ وقتی چند شب اول رفتن آقام سر گرسنه روی زمین میذاشتیم ولی نعمت یعنی این. ولی نعمتمون کجا بود؟ اصلا بره توی گور بر نگرده. غلام با وحشت دور و برش رو نگاه کرد. آبجی باشه. خیلی خوب. من فردا میرم و برمیگردم غلام. تو با غیرم برید یه سر به زمین بزنید کلاغو نخورده باشم بسا رو. چشم آبجی. حواست به باغرم باشه. شماها دیگه باری روی دوش ما نشید لطفا. چشم. تو هم فردا مراقب باش. گفتم خیلی خوب. اما هزار جور فکر تو سرم بود و از اینکه قرار بود برای آقام پولی ببرم
روی زمین بند نبودم. یه مقدار کمی از پولو گذاشتم کنار برای روز مبادا و بقیه‌اش رو دسته کردم تا ببرم. مطمئن بودم آقام از دیدن پولا خوشحال میشه. تا اذان صبح پلک روی هم نذاشتم. به محض اینکه مؤذن شروع به اذان گفتن کرد، بارم و جمع کردم و لباسمو مرتب کردم و به سمت عمارت راه افتادم. اتومبیل دم در ایستاده بود. راننده در پشتو باز کرد و سوار شدم. چقدر همه چیز قشنگ بود و چقدر ته دلم حسرت همچین زندگی مونده بود. خسروخان که نشست سلامش دادم و بخچه و محکم‌تر بغل گرفتم. با سر جوابمو داد و راه افتادیم. برای خودم کمی لقمه نون پنیر و خیار گذاشته بودم که تو را ضعف نکنم. ولی زشت بود که تنها بخورم. لقمه رو بیرون کشیدم و اولی رو به خسروخان تعارف کردم. اول به دستم نگاه کرد و بعد امتداد نگاهش به صورتم خورد. انگار نمیفهمید واسه چی تعارفش میکنم. آروم گفتم اگه صبونه نخوردید یه ذره بخورید، تو را ضعف نکنید. بوی خیار تازه توی اتومبیل پیچیده بود. کمی از سر لقمه‌ام برداشت و توی دهنش گذاشت و بقیه‌شو من 2 لپی گاز زدم و دل ضعفمو گرفتم. خوشمزه بود. چیزی نبود. یه نون پنیر خیار ساده است. قابلتون رو نداشت. نه، تو شکم زیر ریخته بودی. درسته؟ بله آقا. مادرت همیشه اینجوری به ما صبونه میداد. یه لحظه زمان برای من متوقف شد با این حرفش. برگشتم و به صورتش که خیره به جاده مونده بود نگاه کردم. 15 سالم بود که مادرت فوت کرد. آروم لب زدم. مادرم برای شما آشپزی میکرد. عادت داشتم صبونه ها رو از دست پری بخورم. حالا دارم میبینم که انگار ارث آشپزی پری رو تو گرفتی. غمگین به شیشه زل زدم و آه کشیدم. زیر لب گفتم همه همینو میگن. حرفم تموم نشده گفت اگه بلدی آشپزی کنی میتونم ترتیبی بدم که بیای امارت. با تعجب گفتم من؟ بله تو. نه ممنونم. چرا؟ من آدم جیره و مواجب گیر نیستم. از امارت بدت میاد. درسته؟ نه به هیچ وجه. فقط به نظرم زندگی تو امارت آدمو هوایی میکنه و این اصلا خوب نیست. تو الان هوایی شدی؟ نه، ولی خوشم نمیاد به خاطر سنارسیشایی جلوی دیگران خم و راست بشم. من آدم کلفتی کردن نیستم. بی توجه به حرفام گفت اوضاع کشاورزی چطوره؟ الهی شکر خوبه. به چیزی احتیاج ندارید؟ ما آقا. چرا اتفاقا؟ نیاز داری. به ولی نعمت نیاز داری. این بار نوبت اون بود که شوکه برگرده به سمت من. چی؟ ولی نعمت یه نفر باشه که سرپرستیمونو بکنه. تا سر گرفتن بذر و کود سرمون کلاه نذارن. ده بالا یک کت خدا دارن که اول فصل کشاورزی میاد حق همه مردم رو تمام و کمال میگیره و میره. حالا ما چی؟ ما بدویم تا آیا بهمون کود بدن یا ندن. آخرش هم تهمونده یه طویله مشخصا بهمون میرسه. خسروخان که تا اون لحظه به صحبتهای من گوش میکرد به حرف اومد. مدتی میشه که عمو کسالت داره و اینجا نیست. سعی میکنم امسال اختیار امور کشاورزی رو به دست بگیرم. لب زدم دست شما درد نکنه. زیر لب گفت صحبت کردم با تو بیشتر از حرف زدم با مشاورم به من اطلاعات داد. گفتم چون اونا نمیخوان شما رو ناراحت یا درگیر کنن. دقیقاً چون میترسن نونشون آجر بشه بهتون نمیگن که چقدر مردم در مضیقه هستن. راهی که برای رفتن به زمینامون ازش عبور میکنیم سالها پیش شده بود شکارگاه برای تفریح گیله‌خوان. حالا که مدتی میشه گیله‌خوان برای شکار اونجا نمیان، بازم هم میشه صدای تیر و پارس سگ و نره گراس میاد. تو تنهایی کشاورزی میکنی دختر؟ بله. چرا شوهر نکردی؟ با این حرفش یهان شوکه شدم. اما سر خودم رو جمع جور کردم و گفتم بله آقا. خیلی راحت شوهر میکردی و دیگه دلواپس اینا نبودی. گفتم دست شما درد نکنه آقا. اگه زیاد حرف میزنم بگی زیاد حرف میزنم. دیگه این صحبت ها چیه که میکنی؟ وسیب دهنمو کشیدم و ناراحت به جاده خیره شدم. کم کم جنگل تموم میشد و خونه های شهری تک و توک پیدا میشدن. گازی به لقمه توی دستم میزدم و تو فکر و خیال خودم بودم که صدام زد. غروب از آنو که گفتن همینجا باش. بله. و در رو باز کردم و بی خداحافظی بیرون اومدم. شاید کارم بیادبی بود ولی دلخور بودم و خورده بود توی پرم. چشممو به اطراف گردوندم تا با اون سواد نصف و نیمه بتونم تابلوی سفید رنگ بالای مریض خونه رو بخونم و خودم رو به نگهبانی رسوندم و سراغ عباسو گرفتم و پرسون به ته راهروی سفید رسیدم و با دیدن روشن انگار یه جون به جونام اضافه شده باشه اسمشو صدا کردم. هر زده از جا پرید و هاج و واج به دهن باز نگام کرد. بی توجه به نگاهش گفتم آقام کجاست روشن؟ رفت خونه استراحت کنه. چجوری اومدی اینجا؟ پاکت پولو جلو گرفتم و گفتم
کار نیمه تموم عمارت گیل خانه رو تموم کردیم. اینم پولش. با تعجب گفت پولش؟ ولی آقات که گفت خسرو خان پولشو باهاشون حساب کرده. خیره شدم تو چشماشو گفتم هان کی؟ همون روز که اومدیم رانندش به آقات یه بسته پول داد. من که رکب خورده بودم گفتم محاله روشن محاله. حالا عیب نداره، اربابمون بوده، خواسته کمکی بهمون بکنه. اصلا حوصله نداشتم جوابشو بدم و گفتم حالا عباس چطوره روشن؟ خوبه، چشماشو باز میکنه، حرف میزنه، دستاشم تکون میده. خب پاهاش چی؟ کمرش چی؟ خیلی کم میتونه تکون بده، میگه گزگز میکنه. شروع کردم به صدا زدن عباس و وارد اتاقی که روشن کنارش نشسته بود شدم. عباس چشماش رو باز کرد و با دیدن من صورتش به خنده باز شد. این چه ریخت و قیافه یه پسر، چقدر شولیده شدی. خندید و بیحال گفت کی حال داره سر ریششو بزنه آبجی تو این شرایط. آستینمو بالا زدم و گفتم خودم میزنم برات. روشن پشت سر من وارد اتاق شد و گفت اتفاقا اینجا قیچی هم هست، کاشه کم این بلندای دور سرشم بگیری تا بچه نفس بکشه. همینطور که به سمت عباس میرفتم گفتم چرا با آقا جون نگفتی برات بزنه؟ چی بگم آبجی؟ آقام که از صبح میره مغازه کارگری تا شبم میاد اینجا تا ننه بره استراحت کنه. بیچاره اصلا حال نداره بخواد از این کارو کنه. نگاهی به روشن انداختم و گفتم آقا جون چرا میره کارگری؟ چی بگم دختر؟ آخه پولامون تموم شده. عباس با شرمندگی توی جاش نشست و گفت میگم حالم خوبه، بریم خونه استراحت کنم، خوب میشم. اما اینا قبول نمیکنن آبجی. تشری بهش زدم و گفتم وقتی تو 2 ماه تونستن اینجوریت کنن، 1 ماه دیگه هم باشی میتونی روی پاهات بدوی. پس چرا ور نگو لطفا. روشن قیچی به دست نزدیکم شد. بیا این قیچی یه تیغ اصلاح هم هست، گرفته بودم خودم اصلاحش کنم ولی دیگه نشد. یعنی دل و دماغی نبود که بخوام این کارو کنم. روشن چرا دل و دماغ نداشتی؟ مگه چی شده؟ آشلی جان از شما بی خبر بودم. چی میخوای از من؟ میخوای تو این شرایط دل و دماغ داشته باشم؟ کمی بهش نزدیک شدم. خیال تخت روشن مثل شیر بالا سر بچه‌ها بودم. الانم غروب بشه برمیگردم پیششون. پس من میرم دنبال آقات بیا تو رو ببینه تا کمی حالش عوض بشه. و قصد خروج از اتاقو داشت که گفتم این مدت شبا شما کجا میخوابیدین؟ یه اتاقی بود اجاره کرده بودیم. صاحبخونه بی‌انصاف چون اعتماد نداشت اجاره 6 ماه ازمون گرفت. به چشمای مغمومش نگاه کردم و گفتم اشکال نداره روشن، عوضش تا 6 ماه نگران سرپناه نیستید. برو دنبال آقام تا این پسرتو دومادش کنم. عباس خندید و روشن خوشحال از اتاق بیرون رفت. کمک کردم توی جاش بشینه و دستمال آب آوردم و شروع کردم. بلد که نبودم ولی سعی کردم یکم به وضعیتش سر و سامون بدم تا از اون شلختگی بیرون بیاد. صورتشو با تیغ اصلاح کردم و یه تیکه آینه شکسته‌ای که روی میز کنارش افتاده بود بالا گرفتم تا خودشو ببینه. مشغول جمع کردن وسیله هام بودم که صداش اومد. برام عجیب بود که شنیدن اسمم از دهن عباس تا این حد برام خوشحال کننده شده بود. آشلی جانم، به آقا جون بگو منو ببرن خونه. نمیشه جونم، فعلا 6 ماه اینجا خونه زندگی دارن، بمونی تا بعد. آخه خیر سرم، من قرار به کمک خرج شما باشم، نه اینکه مثل یه چاه بیبون تموم پولاتونو بگیرم. شنیدم محصولتو پیش فروختی آبجی. بقیه سالو چجوری زندگی کنیم آخه؟ دستم روی شونش گذاشتم و گفتم این چیزا به تو مربوط نیست. تو فقط هرچی اینجا میگن گوش بده تا خوب بشی. وقتی برگشتی اندازه 100 سال ازت کار میکشم. فهمیدی یا نه؟ هنوز حرفم تموم نشده بود و عباس جواب نداده بود که در اتاق باز شد و قامت پدرم تو چارچوب در پیدا شد. اومدی دخترم؟ بله آقا جون. دستشو باز کرد و منم خودمو تو آغوشش انداختم و اون منو به خودش فشار داد. هیچ وقت اینقدر از شماها دور نشده بودم. آروم گفتم نگران ما نباشید. خوبیم آقا جون. چرا بچه‌ها رو نیوردی بابا؟ نجاری تو رو انداختم. یه سفارش گرفتم. این پولو آوردم برای شما. داروهاشو بخرید بخوره تا بلکه خوب بشه. روشن فهمید که نمیخوام ماجرای پول خسروخانو بگم. واسه همین 2 تا بشقاب آورد و شروع کرد به میوه پوست گرفتن و گفت آقا جون، باغر و غلام باید میموندن که حواسشون به نجاری و زمین باشه. منم در تایید حرفش گفتم بله آقا جون. آقا جون نگام کرد و گفت هوای خواهرات هم داشته باش آقا جون. چیزی خواستن از انبار بهشون بده. چشمی گفتم و سرمو زیر انداختم. اما همین که نگاه آقا جون به پولا افتاد برگشت و به صورتم خیره شد. این همه پول برای کدوم سفارشه؟
زیر لب گفتم خسروخان به من و غلام یه سفارش دادن، ما تحویلشون دادیم. قراره برای دخترشم یه اسب بسازم. آقا جون دیگه پاپیچم نشد که ببینه برای چه سفارشی اینقدر پول گرفتم. فقط گفت برای اسب حتما باید از الوار ته انبار استفاده کنی. چوب مرغوبیه. روش دلای رنگ و روغن بزن که موریانه نزنه. چشم آقا جون. روشن میوه‌های پوست گرفت رو جلومون گذاشت و گفت خدا رو شکر که هزینه درمان این بچه داره جور میشه. آقا جون اما یه دسته پول از توی پاکت بیرون آورد و داد دستم. اینو ببر بده به مش حسین. دختر دم بخت داره و بهش بدهکارم. خدا رو خوش نمیاد. از این به بعدم هر چی کار کردی برو بدهکاری منو با اهالی دهات صاف کن. خرج داداش تو خودم اینجا در میارم. نیازی نیست تو بخوای برا ما هم پول بیاری. پول از آقا جون گرفتم و گفتم کارتون اینجا چیه آقا جون؟ توی نجاری وسیله‌های آشپزخونه میسازن. واقعا جدی میگید آقا جون؟ یعنی خیالم از بابت شما راحت باشه؟ آره آقا جون. حالا بیا کنارم بشین ببینم چه خبر از روستا. بذرات سبز شدن. نشستم کنار آقا جون و شروع کردم به حرف زدن. از بذرام که در اومده بودن و زمینی که به زمینای خودمون اضافه کرده بودیم. روشن رفت خونه و چند تا لقمه نون و عسل و کره آورد و دور هم نهار خوردیم. از اون نهارای عجیب و دوست داشتنی. هممون خسته بودیم. ولی چاره‌ای جز ادامه دادن نداشتیم و تا وقتی حال عباس بهتر نمیشد، خانواده‌مون نمیتونست دور هم جمع بشه. باید همگیمون با شرایط کنار می اومدیم. و چیزی که اون روز برام مسلم شد که آقا جون خونه و خانواده رو کامل به من سپرده. چون موقع خداحافظی سفارش همه رو بهم کرد و دوباره منو بوسید و همراه هم تا دم نریس خونه اومد. نزدیک اذان بود و آقا جون دعاگویان داشت بدرقم میکرد. دلم گرفته بود. خیلی گرفته بود. که اینجوری از هم جدا افتادیم و فکر بیپولی و قرض و قله هامون یک لحظه راحتم نمیذاشت. وقت برگشت احساس سنگینی میکردم. مسئولیتم زیادتر شده بود و نمیدونستم از پسش برمیام یا نه. اما چیزی که ازش مطمئن بودم همین بود که کم کم تا 4 ماه دیگه دست تنهام و باید فکری برای گذرون زندگیمون کنم. میونه فکر و خیالات آشفتم یهو گفتم شما به من راستشو نگفتید. خسروخان که سرش توی کاغذ بزرگی بود با حرف من سرشو بالا آورد و گفت تو کار کردی، پولتم گرفتی. ولی قبلا اونو با آقا جونم حساب کرده بودید. من یه پولی به پدرت دادم، از خودشم پس میگیرم. تو برا من کار کردی، موزتم گرفتی. تمام. ولی شما میدونید ما همچین پولی نداریم. همین الانشم کلی بدهکارم. این کارتون بد بود. نبود دختر. به خاطر همین نذاشتید اون زمان برم. گفتید بمونم تا با پول برم. شما میدونستید پدرم وضعش خوب نیست. ببین دختر جون، برادر تو سر کار من بوده که اینجوری شده. حالا اگه بخوام کمی به پدرت قرض بدم یا اینکه بخوام خسارتش رو پرداخت کنم، هیچ فرقی برای من نداره. حالا تو میخوای پسش بدی؟ خیلی خوب. کار کن بهم بده. گفتم من چقدر باید کار کنم تا پول شما رو بدم؟ شما میدونید وضعیتمون چقدر بده. بی توجه به نگرانی آشفتگی من گفت من که عجله‌ای ندارم. هر وقت دادی. خونسردی خسروخان حسابی کفریم کرده بود و دلم میخواست جوش بیارم تا سرش داد بکشم. ولی یادم اومد که بدهی پدرم به خسروخان رقم کمی نیست و تازه هیچ آهی در وسط نداشتیم. واسه همین با حرص نفسمو بیرون دادم و به جاده تاریک و تنگ چش دوختم. میونه راه بودیم که خسروخان گفت هنوز پیشنهادم سر جاشه. آروم گفتم تنها چیزی که بلد نیستم آشپزیه. اشکالی نداره. یه هفته بیا مسئول صبونه عمارت من باش. حرفی نداشتم بزنم. اون همه غرور و تکبرم کجا رفته بود که به خاطر یه قرون 2000 بدهیم به خسروخان شده بودم بندش. لعنتی با اون جماعت رند و دغل‌باز توی دلم دادم و با حرص گفتم من نمیتونم با رقیه سر و کله بزنم. پوزخندی زد و گفت اون پرستار شالیه. انتظار نداری بیرونش کنم که. با شنیدن این حرف گفتید عجله ندارید. درسته؟ من جور دیگه کار میکنم به دیتونو میدم پس. نگران نباش. به رقیه میگم کاریت نداشته باشه. چند ماه قرضم به شما صاف میشه خسروخان. یعنی بدون حقوق کار کنی؟ بله. همش رو بگیرید و خلاصم کنید. 8 ماه. فقط صبحانه باشه. فقط صبحانه. یعنی اینقدر از یه لقمه نون پنیری که من گرفتم خوشتون اومده؟ تو اصرار داری بدهکار نباشی. من که گفتم نمیخوام. لبخشیدم و گفتم من این قبیل حرفا رو خوب میشناسم. الان میگید نمیخوام. فردا روز سر برداشت برنج میایید و همش رو میبرید و ما باید گشنه بمونیم. حرفم تموم نشده برگشت به سمتم. انگار این دفعه حسابی عصبانیش کرده بودم که گفت کی همچین کاری کرده؟ شما. خود شما یا گیله خان. برید سری به خونه زندگی عباس علی بنا بزنید. پارسال تموم برنجاشو بردید یا آبم روش.
کاغذ بزرگ و با تمام نوشته های روش توی دستش مچاله کرد و غرید. به اسم کی کردن؟ کی اومد؟ چه میدونم. یکی از همین آدمای سیبیل از بناگوش در رفته شما کرد. به اسم گیله خان. ببینیش میشناسیش؟ چرا از خود عباس علی نمیپرسید؟ چون راستشو نمیگه. از ترس دهنشو میبنده. تو که از من نمیترسی؟ میترسی؟ آب دهنمو به زور خورد دادم و به سختی گفتم باید بترسم. مگه چی کار میکنید با آدم؟ هیچ کار. صبح اذان میای عمارت، مطبخ آماده میکنی. تا طلوع آفتاب باید همه چیز مهیا باشه. بعد از صبحانه میمونی و میگی کدوم پدر سوخته این کارو با مردم میکنه. من فقط یه بار دیدمش آقا. همه مردای عمارت شبیه به همن. از کجا بدونم کی بوده؟ تو بگو کار کی بود؟ در آوردن راست و دروغش با من. بعد از این حرفش تا وقتی برسیم دیگه حرفی نزد و تقریبا نیمه‌های شب من و دم در خونمون پیاده کردن و رفتن. تا وارد شدم غلام و باقر پریدن بیرون. آبجی چه خبر؟ خبرای خوب. اول یه چایی برام بریزید. باقر دوی سمت سماور و غلام نشست کنارم. عباس چطور بود آبجی؟ عالی، داره خوب میشه. آقا جونم اونجا سر کار میره و خونه کرایه کردن. باقر گفت پس چرا ما نمیریم اونجا آبجی؟ چون اینجا کار داریم. از امروز ما 3 تا تنهاییم. خودمون باید از پس خودمون بر بیاییم. باقر تو صبح به صبح تخم مرغا رو جمع میکنی. غلام تو هم هر روز حجره رو باز میکنی. میشینی تو حجره آقا و با چوب چیز میزایی که بلدی درست میکنی. باید اهالی دهات ببینن که ما کار بلدیم. منم این مسئول رو برداشت کردم. برای کشت شالی 3 تایی با هم کار میکنیم. غلام قندون رو برداشت و جلوم گذاشت و گفت عباس به هوش اومده بود. آره بابا، رفتم سر و کله‌شو اصلاح کردم. فقط باهاش تکون نمیخوره که میگن یکم باشه اونجا خوب میشه. باقر پرید میونه حرفم. پس یعنی خودمون باید خرج خودمون رو در بیاریم آبجی؟ همونجور که قند و گوشه لپم میذاشتم گفتم اگه بدهیای آقا جون رو صاف کنیم دیگه نور علا نور میشه. غلام گلویی صاف کرد و گفت آبجی روی من حساب کن. باقرم پرید وسط حرفش و گفت منم هستم آبجی. خیلی خوب، پاشید بخوابید. من صبح تو مطبخ عمارت کار پیدا کردم. از این به بعد اونجا هم میرم. اینو گفتم و به سرعت لاف تشک انداختیم و 3 نفری توی اتاق دراز به دراز بیهوش شدیم. صبح قبل از اذان پا شدم، به موهام شونه زدم و لباس تمیزی که روشن عید پارسال برام دوخته بود و پوشیدم. با اون دامن بلند که میپیچید توی تنم و میخواستم اینم بزنه زیاد راحت نبودم. ولی فکر کردم به بدهی آقام لحظه ای راحتم نمیذاشت. و داشتم میشدم یکی از همونایی که ازشون بدم میومد. کار کردم برای عمارت داشت آزادی معظم میگرفت و من اون روزا چاره‌ای جز اسارت و بندگی خسروخان نداشتم. تا از آن را بگن خودمو به مطبخ عمارت خسروخان رسوندم. چای دم کردم و نون به تنور زدم. پنیر و مربا و تخم مرغ محلی آماده کردم و بردم بالا. عمارت خسروخان جایی بود دور از همه عمارت‌ها و از بقیه هم کمی بزرگتر بود. یه میز ناهارخوری منبت کاری شده سلطنتی تو قسمت ناهارخوری عمارت قرار داشت. با صندلیایی که از قشنگیش دهنم باز مونده بود. به خاطر شغل آقا میز و صندلی زیاد دیده بودم. ولی اون یه چیز دیگه بود. با کمک چند نفر رو میزی رو پهن کردیم و به اندازه 3 نفر میز چیدیم. کم کم با روشن شدن هوا شالی و پدرش و یه مرد جوون دیگه وارد ناهارخوری شدن. شالی تا منو دید پرید بغلم و گفت اصلا آماده است. موهاشو نوازش کردم و گفتم از امشب میرم سر وقتش. چرا شب؟ چرا الان نمیشه؟ الان باید برم سر زمین کشاورزی. غروب برگشتم اسب تو آماده میکنم. اینو گفتم و آروم دستشو گرفتم و رو به روی برادرش که پسر نوجوانی بود نشوندم. پسر بد اونقی که با دیدن سفره محکم کوبید روی میز. من کله پاچه میخوام. زود باش بیار. از صدای کوبیده شدن دستش به میز یکی خوردم ولی خودمو نباختم. و آروم گفتم نمیدونستم آقا. نمیدونستم کله پاچه دوست داری. شب میام بار میذارم برای فردا. من همین الان میخوام. چه جور آشپز بی‌عرضه‌ای هستی تو؟ هان. سعی کردم به خودم مسلط باشم و ادامه دادم. چشم، فردا درست میکنم براتون. چاقو رو برداشت و به سمتم نشونه گرفت و با تهدید گفت میاری یا با اردنگی پرتت کنم بیرون. من که داشتم از حرص منفجر میشدم دستم رو روی چاقو گذاشتم و نفس عمیقی کشیدم و گفتم من امروز کله پاچه نذاشتم. نمیتونم یه بارکی از آسمون براتون پیداش کنم. دستور بدید گوسفند بکشن و سیراب شیردون و کله پاچش رو بدم به من. فردا براتون میارم. چاقو رو روی میز گذاشتم و به خسروخان اشاره زدم. اجازه میدید برم آقا؟ شالی با خوشحالی به دهن باز برادرش چش دوخته بود و خسروخان که با لذت داشت نون و پنیر و زیرش رو به دهن میبرد گفت بشین با ما صبحونه بخور. زیر لب گفتم
اشتهام کوره. نیشخندی زد و گفت برو اتاق کارم. منتظر بمون تا بیام. داشتم میرفتم که شالی رو کرد به باباش. بابا من میتونم با آشتی برم زمین کشاورزی؟ نه دخترم، اونجا خطرناکه. شالی خواست لج کنه و دهنشو کج و کله کنه که زدم بیرون. چه آدمای فیس و افاده‌ای و چقدر لوس و نونر. برگشتم به مطبخ و پیشوندمو انداختم روی میز و در حالی که داشتم ادای پسر خسروخان رو در می آوردم دهنمو کش کردم و گفتم من کله پاچه میخورم. و دستمو کوبیدم روی میز و با حرص ادامه دادم پسر یه پرو، باید یه بادمجون با چشمت میکاشتم. حرفم از دهنم خارج نشده بود که صدای رقیه از پشت سر منو به وحشت انداخت و با اتپته گفتم از که اینجایی؟ دهنشو کج کرد و گفت از اولش. شنیدی حرفامو؟ با بدجنسی ابرو بالا انداخت و گفت همه‌شو. رومو کردم اونور و گفتم به جهنم که شنیدی. اصلا گفتم که بشنوی. علل حساب برو خسروخان دنبالت میگرده. با تعجب گفتم چقدر زود صبونش تموم شد و خواستم برم بیرون که انگشتشو جلوم گرفت و گفت درد سر به پا نکنی. شنیدم تمام مردای عمارت رو جمع کرده توی حیاط. با بی‌حوصلگی گفتم من چه کارم؟ برو بابا، حوصله تو رو ندارم. دختر تو چقدر بی‌تربیتی. دستمو بردم سمت لپ گوشتالوشو با خنده کشیدم و گفتم همه هلاک همین اخلاقمن. رقیه که حسابی هرسی شده بود بدون کلمه این حرف رفت به سمت عمارت خانم و منم رفتم به اتاق کار خسروخان. پشت پنجره ایستاده بود و به بیرون نگاه میکرد. با دیدن هیبت اتاقش دهنم باز مونده بود. پر از قفسه های چوبی و کتاب و میز و صندلی بود و یه عکس بزرگم از پیرمردی به دیوار زده بودن که فکر میکنم پدر بزرگشون بود. سرفه‌ای مصلحتی کردم و گفتم من اومدم آقا. صبحانت خوشمزه بود. نوش جونتون. گفتم گوسفند بکشن. شب برگرد بیا کله پاچه بار بذار. بله چشم. بیا نگاه کن ببین میشناسیش. همینطور که به سمت پنجره میرفتم گفتم یه وقت حقی ناحق نشه. من بهتون گفته بودم که فقط یه بار دیدمش. نمیشه. بیا اینجا از پشت پرده نگاه کن. رفتم پشت پرده و چش دوختم به 10-20 مرد سیبیل کلفت و هیکلی و ریز و درشتی که اون طرف مشغول گپ زدن بودن. خیلی گشتم و خیلی دقت کردم و تلاش کردم که اون روزو به یاد بیارم، اما انگاری نمیشد و اون آدم لابلای اونا نبود. خسروخان که انگار کلافه شده بود گفت چی شد؟ چرا نمیگی؟ مردی که اون روز دیدم اینجا نیست آقا. مطمئنی؟ شک ندارم، ولی مطمئنم که گفت از آدمای گیله خانه. چند لحظه صبر کن. و بعد کسی رو صدا زد. شبون با تو هم. مردی وارد شد و سلام داد. خسروخان بهش اشاره زد و گفت بگو همه برگردن و برن دنبال کارشون. زیر چشمی نگاش کردم. به دستش، به جای زخمی که زیر چشمش بود و موهایی که قسمت جلوش سفید شده بود، خودش بود. حتی زیرکی منو نگاه کرد و من از سر زیر انداختم. به محض اینکه شبون رفت عزم رفتن کردم که صدای خسروخان منو سر جام میخکوب کرد. نظرت عوض نشده؟ برگشتم و با شهامت سر بالا کردم و گفتم تا امروز که 20 سال از خدا عمر گرفتم همیشه دستم به زانوهای خودم بوده. زمین خوردم اما خودم از جا بلند شدم و لباسمو تکوندم و دوباره شروع کردم. هرگز وابسته به کسی نبودم و از کسی هم نترسیدم. خسروخان تو چشمم زل زد و گفت چه ربطی داشت؟ گفتم شما دارید کاری میکنید از امروز دشمن داشته باشم. اونم منی که میدونید نه پدر بالای سرمه نه مادر و نه برادر بزرگتر. خودمم و 2 برادر صغیرم. خودش بود مگه نه؟ معلومه که به شما نزدیکه. شما از کارش خبر داشتید مگه نه؟ میخواید بلای سرم بیارید؟ میدونید بعد از من چی به سر غلام و باقر میاد؟ کلافه مشتشو به دیوار کنارش کوبید و گفت مثل رادیو پشت هم میتازی. من اگه هم دست این کار بودم تو گفتی درجا سرتو زیر آب میکردم. خدا رو شکر کن که دست من افتادی. پیش هر کس دیگه گلایه میکردی، حتی خود گیله خان. صبح شناست لب رود خونه پیدا میشد. فقط یه کلام بگو، شبون بود یا نه؟ تردید داشتم اما اسممو جزم کردم و گفتم بله بود. حالا خوب شد. و دستمو بردم بالا و ادامه دادم حالا دستمو ببندید و به خاطر این گناه زندونیم کنید. شکنجم کنید. ولی بدونید که آه برادرام دامنتونو میگیره. خندید و روی صندلی نشست و به پشتیش تکیه زد و به دستای باریکم نگاه کرد و گفت چه دستای پینه بسته‌ای. دستامو پایین آوردم و گفتم از 10 سالگی دارم تو زمین کار میکنم که خرج بچه‌های زن آقامو بدم. دستش به قلم روی میزش رفت و مشغول بازی شد و متفکرانه ادامه داد پری سر رضا رفت. بله شما که میشناختیدش شدتون نیست؟
نه، آبستن بود که از عمارت اخراجش کردن. یه قدم جلو رفتم و گفتم چرا؟ شمشیر پدر بزرگم گم شده بود. بعدم تو خونه پدر تو پیدا شد. از شنیدن حرفش حسابی تعجب کرده بودم و شوکه شده بودم و با صدایی که از ته چاه در می اومد نالیدم چرا کسی چیزی به من نگفته تا الان؟ اگه میگفتن چی کار میکردی؟ محال بود پامو اینجا بذارم. الان که میدونی از اینجا میری، شما منو به خودتون بدهکار کردید خسرو خان که بردتون بشم. آزادی منو ازم گرفتید. چجور برم از اینجا؟ یهو از جا بلند شد و اومد اون طرف میز نزدیک من ایستاد. اونقدر فاصلش کم بود که حرم نفسای داغش به صورتم میخورد و از این همه نزدیکی و بلند شدن ناگهانی شیک خورده بودم. تو دلم خودم رو لعنت میکردم از اینکه قدم به اون عمارت نحس گذاشتم. نخواستم کوتاه بیام. واسه همین زبون باز کردم و گفتم آقا جونم حق داشت که نمیذاش چیزی از شما بدونم. بی توجه به حرفای من، همینطور که به کتابخونه روبروش خیره شده بود گفت مادرت که از اینجا رفت 15 سالم بود. فکر میکنی چی کار میتونستم بکنم؟ به پدر بزرگم بگم ماجرای دزدی به این بزرگی رو فراموش کنه؟ به نظرت شدنی بود؟ میدونی اون شمشیر چند هزار تومن میارزید؟ نالیدم. شاید به خاطر همین قصه بود که سر راه رفت. حتما آبروشو توی روستا بردید. با عکس بالای دیوار اشاره زد. من کاری نبودم دختر جون. چقدر حرف نامربوط به هم میبافی. گفتم من از اینجا میرم. حالم از این عمارت و از همه اهل این عمارت به هم میخوره. و رو برگردوندم تا از در اتاقش خارج بشم که صد و بازومو کشید. متعجب از کارش سرم داغ کرد. با خشم بازومو بیرون کشیدم و گفتم نمیفهمم مردی مثل شما از جون دختری مثل من چی میخواد؟ به شالی قول دادی براش اسب بسازی. میسازم. همین هفته میارم براش. به منم قول دادی 8 ماه تمام اینجا کار کنی. حرفای خسرو خان هر لحظه گیج و گیج‌ترم میکرد. چرا ولم نمیکرد؟ چرا از اول بهش گفته بودم که دختر پری هستم که اینجوری اسیر و عبیر بشم؟ چرا بی خیال دختر بدبختی مثل من نمیشد؟ همونطور که بازمو با اون یکی دستم ماساژ میدادم گفتم خسرو خان چی میخواید از من؟ من میترسم. نه به خاطر خودم که حاضرم همین فردا بمیرم و از این زندگی خلاص شم، بلکه به خاطر پدرم که بدون من زیر بار قرض و قله کمرش خم میشه. به خاطر برادرام که تنها میمونه. بگو برادرات فردا بیان اینجا. من خودم از اینجا بودن راضی نیستم خسرو خان. چه برسه به اونا؟ بی توجه به زجرهای من گفت از فردا نهارم بار بذار. گیج و سردرگم گفتم چرا هرچی میگم شما یه چیز دیگه میگید؟ چون حرفایی میزنی که تو این مدتی که امور رو به دست گرفتم از هیچ کسی نشیده بودم. اونا دنبال دل دزدی خودشونن که چیزی به من نمیگن. من از ماجرای کود و بذر سالیانه کشاورزا اصلا خبر نداشتم. من از ماجرای دزدی شعبون بی اطلاع بودم تا وقتی که تو اینا رو به من گفتی. بودن تو توی این عمارت از همه این دغل‌بازا مفیدتره. گفتم ازم میخوای چی کار کنم؟ هیچی. جون خودت و برادراتو تامین میکنم. تو هم اخبار روستا رو به من برسون. نفس عمیقی کشیدم و سعی کردم بریده جملاتمو ادا کنم. من از اینجا نمیرم خسرو خان. صبونه هاتون رو درست و به موقع براتون میارم. ولی دیگه جلوی شما آفتابی نمیشم تا 8 ماه. خوبه؟ خبرچینی و فضولی هم تو مرام من نیست آقا. کی گفت خبرچینی؟ درد مردم رو به من برسون. گفتم درد مردم همونه که گفتم. ولی نعمت میخوان. خانی میخوان که ولی نعمت باشه. نه فقط اسم خانی رو یدک بکشه. شما همینو بگیر و برو تا تهش رو بخون. خیلی خوب. میتونی بری. بدون معطلی از اتاقش بیرون رفتم. از در عمارت که خارج شدم انگار چیز سنگینی از روی سینم برداشته شده بود. با خودم فکر کردم 8 ماه اونم فقط صبح. برای ادای دین پدرم به خسروخان خیلی زیاد نیست و میشه تحملش کرد. باقی بدهی‌ها رو هم خدا بزرگه و جور دیگه‌ای جور میکنه. یک راست به زمین کشاورزیم رفتم و مشغول وجین شدم تا شب. با غروب آفتاب از زمین بیرون زدم. به سمت مغازه آقام رفتم تا به قولی که به شالی داده بودم عمل کنم. غلام و عباس رفته بودن و مغازه خالی بود. همسایه‌ها از وقتی فهمیده بودن چی به روسمون اومده و تنها موندیم برامون شام میفرستادن و غلام و باقرم بعد از خوردن غذا ظرفا رو جمع می‌کردن توی حیاط تا من بشورم. اون شب تا به خونه برگردم نصف شب شده بود. وقتی برگشتم باقر رو دم در دیدم که نگران قدم میزنه. با دیدنم به سمتم دوید و گفت آبجی کجا بودی؟ مغازه بودم. یه سفارش گرفتم باید تو آخر هفته تحویل بدم. پس چرا به ما نگفتی؟ دلمون 1000 راه رفت. سرشو به خودم چسبوندم. واقعا برادرام به جز من کسی رو نداشتن. دلم به حال خودمون سوخت
ولی بازم هیچ راهی نداشتیم جز ادامه دادن. غلام کجاست؟ رفته سر زمین. آخه چرا این موقع شب اونجا رفت؟ الانه که خرس و گرازا میان بیرون برای شکار. بریم دنبالش آبجی؟ باشه، برو چراغ نفتی رو بردار بریم. از خستگی جون تو تنم نداشتم، اما نگرانی مانع از جا زدنم شد. چراغ نفتی رو گرفتم و راه افتادیم. هوا بارونی بود و چراغ خاموش شده بود که به میونه راه رسیدیم و سیاهی رو اون طرف دیدیم. صدا زدم: غلام. بله آبجی. کی همراهته؟ یکی از آدمای عمارته. نترس. آهای عمو، اسمت چیه؟ کریمم خانم. خسرو خان منو فرستادن. نفسی از سر آسودگی کشیدم و گفتم: شنفتم. حالا برو. نه، تا خونه میرسونمتون. امر آقاست. خیلی خوب، از پشت سر بیا. از همونجا همراه باقر و غلام برگشتیم خونه و کریم رفت. سفره شام انداختیم و دورش جمع شدیم. وقتی متوجه شدم اونا هم شام نخوردن گفتم: شما چرا شام نخوردین؟ غلام آروم گفت: تو که نیومدی ما هم دلمون نخواست شام بخوریم. خیلی خوب، از امروز دیگه شبا میرم کارگاه تا اسبو تموم کنم. باقر گفت: من میام کمکت آبجی. غلام هم در تایید حرفش گفت: نمیشه تنها بمونی. راست میگه باقر، ما هم میایم. لازم نکرده، کاری که بهتون دادم و خوب انجام بدید. باقر، تخم مرغا رو فروختی؟ آره آبجی، پولشو تو صندوقچه گذاشتم. غلام، تو چه خبر؟ از مغازه چه خبر؟ تونستی سفارشی چیزی بگیری؟ فعلا هیچی، ولی یه نرده جدید از روی نرده امارت گیلخان زدم، گذاشتم دم در که مردم ببینن شاید سفارش بدن. خوبه، همینجوری تلاش کن، بالاخره میشه. میگم آبجی، همسایه بغلیمون امروز میگفت کار داریم به ما بگید. گفتم: میگفتی کاری نیست، تشکر میکردی ازش. غلام چیزی نگفت، اما احساس میکردم میخواد حرفی بزنه و از گفتنش تفره میره. واسه همین گفتم: غلام، چته از سرشم؟ بگو چی میخوای بگی؟ کمی دست کرد و گفت: چی بگم آبجی؟ میگم اگه ما بریم شهر بهتر نیست؟ نه غلام، تا جایی که بتونیم میمونیم. بدهی آقا جونو صاف میکنیم. بعدش اگه دیدم نمیشه میریم اونجا. باقر خودشو به من چسبوند و گفت: تو میگی عباس خوب میشه؟ سرشو نوازش کردم و گفتم: این دفعه میبرمت خودت ببینش. واقعا آبجی؟ آره، بذار از این منجلا بیرون بکشیم خودمونو، بعد حتما میبرمتون. بعد از کمی گفتگو تشک‌ها رو پهن کردم. باقر که خسته بود قبل از همه رفت و گرفت خوابید. منم ظرفا رو جمع کردم بشورم که غلام اومد کنارم. تو خسته‌ای؟ من میشورم. نگاهی بهش انداختم و گفتم: اوهو باریکلا. نذاش حرفم تموم بشه. ظرف و خاکستر رو از دستم قاپید و گفت: از فردا مغازه رو ببندم برم کمک باقر. خسته میشه، بچه آبجی. گفتم: نه، نذار چراغش خاموش بشه. باقر رو بذار اونجا، خودت برو به کارش برس. غلام همینجور که مشغول شستن ظرفا بود گفت: چی میشد ما هم خانزاده بودیم آبجی؟ فعلا که رعیت زاده این برادر من. به جای این حرفا خوب خاکستر بمال. فردا ظرفا رو میرم پس بدم به همسایه، بو نده. خندید و چشم میگفت. وارد اتاق که شدم هنوز سرم به متکا نرسیده بود و چش روی هم نذاشته بودم که یاد کله پاچه فردا صبح افتادم. چند ساعت مونده بود به سپیده صبح و من قول داده بودم. واسه همین از جا پریدم و رفتم تو حیاط و به غلام گفتم: میگم غلام، من باید همین الان برم عمارت. با تعجب نگام کرد. چرا؟ قول دادم 8 صبونه عمارت رو در ازای بدهی آقا من بدم. فردا صبح قراره کله پاچه بدم بهشون. باشه آبجی، پس منم همرات میام. نیاز نیست، خودم میرم. چماق گوشه حیاط رو برداشتم و با یه چراغ نفتی راه افتادم. اما از خستگی داشتم بیهوش میشدم و دلم میخواست همونجا بیفتم و بمیرم. کشون خودم رو تا عمارت رسوندم. در زدم و نگهبان از دیدنم تعجب کرد. براش توضیح دادم واسه چی اومدم. اونم منو به سمت مطبخ راهی کرد. سیراب شیردون روی میز بود و پاک کرده و ریز شده آماده ی تخت منتظر من بود تا بار بذارم. چیزی تا صبح نمونده بود و باید عجله میکردم. اجاقو به راه کردم. دیگو بار گذاشتم و ادویه‌اش رو ریختم. روشن که دستپختش تعریف چندانی نداشت. منم که از وقت گذروندم با زنای دیگه بدم میومد. هرچی از آشپزی داشتم همون غریزه‌ای بود که گاهی به دادم میرسید. تو مطبخ میگشتم برای خودم و همینجوری ادویه‌ها رو بو میکردم. هرچی میدیدم خوبه و فکر میکردم به درد کله پاچه میخوره میریختم توی دیگ که جوش خورد روی نیمکت وسط مطبخ دراز کشیدم و بالا پوشم رو روی خودم انداختم. چشمم داشت گرم خواب میشد که صدای پچ و چراغ روشن عمارت خانم منو تا دم پنجره کشون. چند زن در حال صحبت بودن که نمیشنیدم چی میگن.
و مردی که تلاش میکرد توی مسئله خاصی قانعشون کنه. فضولی رو جایز ندیدم و خواستم برگردم که نگاهم خورد به پنجره اتاق کار خسروخان. بیدار بود و مثل من از پنجره بیرون رو تماشا میکرد. اولین بار بود که وقت داشتم با دقت نگاش کنم. قد متوسطی داشت و قد بلند به حساب نمیومد. موهای لختی که به یه طرف شونه زده بود و سیبیل پرپشتی که همراه با تحریش چهره جدی بهش داده بود. اخماش تو هم بود و از چشماش نگرانی عمیقی رو میتونستم بخونم. بعد از دیدن خسروخان برای بار چندم خودم رو لعنت کردم. کاش هیچ وقت برای عباس اون اتفاق نمیافتاد که این همه به خاطرش زیر دین بریم و قرض و قله کنیم. زیر کله پاچه رو کم کردم و رفتم تا یکم چش روی هم بذارم. هیچ چیزی زیر سرم نبود و بالا پوشم گرمم نمیکرد. واسه همین بیشتر به اجاق نزدیک شدم و سعی کردم با گرمای اون خودم رو گرم نگه دارم. اینجوری هر وقت آتیشش کند میشد از خواب بیدار میشدم و هیزم توش میریختم. توی همون حال زیر لب فحش پدر مادرداری به خودم دادم. لعنت به وقت و اقبال و زندگیت آشتی. و بی دلیل یاد اون شبی افتادم که خسروخان به تاق دنبال پتو اومد تا عباسو بذاره روش. و بی اختیار لبخند به لبم اومد از اون همه مسئولیت پذیریش. ولی زود خودم رو جمع جور کردم و تشری به خودم زدم. چون توی تنش نداره اون وقت برای من خیالات چرت و پرت میکنی. بگیر بخواب دیگه. اینا رو گفتم و اومدم چش روی هم بذارم که صدایی از لای در نیمه باز مطبخ منو از جا پرون. اینجا خوابیدی؟ برگشتم. مثل این که خسروخان منو از پشت پنجره دیده بود و اومده بود سراغم. گفتم شمایید خسروخان؟ بله. خوشم نمیاد کسی تو عمارت من از سرما بمیره. پاشو بیه داخل. گفتم اینجا اجاق روشنه. نمیشه تنهاش بذارم. کاراشو کردی؟ بله آقا. خیلی خوب. الان میگم یکی دیگه بیاد. تو همین جوریشم جون تو تنت نداری. تا صبح بیدار بمونی روی دستم میمونی. دوباره سر روی نیمکت سخت و سرد گذاشتم و با لجبازی بالا پوشم و روی تنم انداختم و گفتم دست شما درد نکنه. چند ساعت دیگه صبحانه‌تون رو روی میز بشینم میرم خونه میخوابم. خونه یا سر زمین؟ هر جا. چه فرقی میکنه واسه شما؟ نفس عمیقی کشید و اومد بالای سرم و بازومو کشید. از برخورد دستش به بازوی سردم از جا پریدم و عصبانی به چشمای قهوه‌ای رنگش چش سوختم. این دومین باره که بی دلیل این بازوی بدبخت منو میکشید آقا. آخه چی از جون من میخواید؟ حرفم اما انگاری یاسینی بود که به گوش یابو خونده باشن. هیچ اثری درش نداشت. گره پر آب و تابی به ابروهاش داد و گفت من گفتم بیای اینجا که مشکلت حل بشه. نگفتم بیای که خودتو به کشتن بدی. خیره شدم تو چشماش. جون رعیت چه اهمیتی برای شما داره؟ این چیزا به تو یکی مربوط نیست. اینو بدون قرار نیست تو خونه من بمیری. پوفی کشیدم و بالا پوشمو انداختم زمین و گفتم چشم آقا. بفرمایی چی کار کنم؟ برو توی اتاق بخواب و صبح که شو صبحونه بچه‌ها رو بده و برو خونتون. خنده کجی رو لبم نشوندم و گفتم برم خونه؟ سیر از گرسنه چه؟ نذاش جملم تموم بشه و دستش رو روی دهنم گذاشت. عجب زن وررویی هستی. خودم از دستش خلاص کردم و چند قدمی عقب‌تر رفتم و با حرص اما صدای آروم که کسی نفهمه بهش توپیدم. چی کار میکنید؟ خسروخان، من یه دختر بیچاره هیچی ندارم. واسه چی این همه به هم بها میدید که هوا برم داره و خیالات کنم که انگاری که مهمم؟ سکوت کرد. سکوتی که وحشیانه توسط قطرات بارون شکسته میشد. با صدای آروم انگار که از ته چاه بیرون میاد گفت تو دختر پری هستی. اون برای تو هزاران آرزو داشت. گفتم چطور اینقدر راجع به مادر من میدونید؟ چرا بقیه آدمای عمارت جلوی منو نمیگیرن تا از مادرم بگن؟ بعد از چند ثانیه سکوت گفت من و مادرت هم سن و سال بودیم. صبح سر میز صبحونه یا شب موقع شام چند کلامی با هم اختلاط میکردیم. دختر فهمیده و عاقلی بود. واقعا شیرزنی بود برا خودش. دست و پام شل شد و همونجا نشستم. احمق نبودم. از لحن خسروخان میتونستم بفهمم دردش چیه. به زور لب باز کردم و گفتم شما مادرم. اما حرف توی دهنم نچرخید. نمیتونستم چیزی بگم. صدای سرریز شدن محتویات داخل دیگ ناچارم کرد که به سمتش بدوم. خسروخان نشست و به دیوار مطبخ خیره شد. از کار که فارغ شدم روبروش نشستم. من فردا از اینجا میرم خسروخان. موندن من اینجا اصلا درست نیست. پس بده هیچی دختر. جور دیگه جورش میکنه. مادرت هیچ کار خطایی نکرد. گفتم شما چی؟ داستان این عمارت پیچیده تر از این حرفاست. من اون روزا به دلایلی تنها بودم. تو خونه حبس بودم. فکر میکردم قراره بمیرم. پری تنها هم صحبت من از بیرون عمارت بود. همین. برگشتم به چشماش نگاه کردم.
هنوز گره گور اخماش باز نشده و صورتش گرفته بود. غمگین بود و من بدتر. آروم گفتم پدرم خبر داشت. با تعجب نگام کرد و گفت از چی صحبت میکنی؟ از همینی که میگید آقا. به دیگی که روی گاز در حال قلقل کردن بود نگاه کرد و گفت یه شایعه تو عمارت افتاد و پری اخراج شد. اشتباه کردم نشون دادم برام مهمه. اون زمان پدرت هنوز نجاریشو راه ننداخته بود و خیلی به پول احتیاج داشتن. نمیشد پری بیکار بشه. با پدر بزرگم صحبت کردم که اینجا رو ترک میکنم و در عوض بذاره پری برگرده. قبول کرد و من صبح روز بعد از اینجا برای همیشه رفتم. بعد از 20 سال تو رو دیدم و تو به من گفتی که پری مرده. یعنی این همه سال دوری بیفایده بود. حرف که میزد چشماش غم بزرگی تو خودش داشت. موقعی که داشت تعریف میکرد هیچ صدایی ازم در نمیومد. یادم صحبتاش که تموم شد جز صدای نفسامون برای مدتی هیچ چیزی توی اون مطبخ لعنتی جریان نداشت و من دلم داشت میترکید. برای جوونی مادرم. برای اولین بار بعد از سالها اشک از چشمام روون شد. دستای یخ کردم و ها کشیدم و گفتم من از این عمارت متنفرم. دیگه پامو همینجا نمیذارم. و بالا پوشم و روی دوشم انداختم و خواستم برم بیرون که صدام کرد. برگشتم و گفتم بله. مادرت عاشقت بود. دلش میخواست زودتر به دنیا بیایی تا باهات حرف بزنه. حرفش بغض به گلوم انداخت و گریه هایی که تموم نمیشد. گفتم خسرو خان. بله. چرا مادرم حرفایی رو به شما میزد که به پدرم نزد؟ چرا من اولین بار این حرفا رو باید از دهن شما بشنوم؟ کلافه بلند شد و با مشت به میز وسط مطبخ کوبید. من چه میدونم؟ پدر شبا دیر وقت خونه می اومد و پری تنها بود. بیشتر روزا رو تا دیر وقت اینجا میموند و شب تنها برمیگشت. هم صحبتی جز من و رقیه نداشت. با دستبینیمو پاک کردم و جلوی اشکامو گرفتم. دستمو مشت کردم و با حرص به صورت در هم آشفتش زل زدم و گفتم حرفای امشب شما رو فراموش میکنم خسرو خان. شما هم یادتون بره که آشتی کی بود و چی کاره بود. اینا رو گفتم و بی‌پروا از در مطبخ خارج شدم و از عمارت بیرون زدم. خسته بودم و راه برام کش می اومد. بارون سیلاسا می بارید و تا به خونه برسم تمام تنم خیس شده بود. خودم رو کنار بخاری زغالی مچاله کردم و در حالی که خسته تر از اونی بودم که بخوام لباس عوض کنم به خواب عمیقی فرو رفتم. تو عالم رویا تمام ماجراهایی که خسروخان تعریف کرده بود برای من جون گرفتن. مادرمو دیدم که با نامردی سرشو کرده بودن زیر آب و خودمو که کنار جنازه مادرم جیغ میکشیدم. به تنم لرز افتاد و داغ کردم. صدای باقر اومد و تکونم داد. آبجی پاشو. و صدای غلامو میشنیدم که میگفت چرا لباساتو عوض نکردی آبجی؟ باقر برو پتو بیار. بدو پسر. چشم باز کردم و به زور از جا بلند شدم و گفتم نمیخواد. خوبم. و به هر سختی بود از جا بلند شدم و تو اتاق بغلی لباس عوض کردم و فسفس کنان مشغول جمع و جور کردن وسایل کشاورزی شدم. تمام تنم درد میکرد ولی کار داشتم و نمیتونستم تعطیلش کنم. پسرها به سمت کارگاه نجاری رفتن و من به سمت زمین کشاورزی. تب و لرزم و مانع از ادامه مسیر شد و من وسط بارون روی زمین نشستم. تو خودم جمع شدم تا کمی گرم بشم. چون خیال میکردم میتونم بعد از مدتی استراحت از اونجا به سمت زمین حرکت کنم. اما چشام گرم شد و خوابم برد. خواب عمیقی که به جونم نشست. ولی با صدای حیوانات شب رو از خواب پریدم. هوا کی تاریک شده بود. چشمم به سایه‌ای افتاد که روبروم بود. چماقمو برداشتم و بیجون فریاد زدم. آهای تاریکی، کی هستی؟